Honored to be welcoming onto the stage first and foremost Qari Habib Ali Zada to the stage. Please welcome him with a loud salawat ala Muhammadin wa ali Muhammad. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وتوكل على الحي الذي لا يموت وسبح بحمده وكفى به بذنوب عباده خبيرا. وتوكل على الحي الذي لا يموت وسبح بحمده وكفى به بذنوب عباده وكفى به بذنوب عباده خبيرا. الذي خلق السماوات والأرض وما بينهما في 6 أيام ثم استوى على العرش. الرحمن فاسأل به خبيرا. وإذا قيل لهم اسجدوا للرحمن قالوا وما الرحمن أنسجد لما تأمرنا وزادهم نفورا. تبارك الذي جعل في السماء بروجا وجعل فيها سراجا وقمرا منيرا. تبارك الذي جعل في السماء بروجا وجعل فيها سراجا وقمرا منيرا.
وهو الذي جعل الليل والنهار خلفة لمن أراد أن يذكر أو أراد شكورا وعباد الرحمن الذين يمشون على الأرض هونا وإذا خاطبهم الجاهلون قالوا سلاما والذين يبيتون لربهم سجدا وقياما والذين يقولون ربنا اصرف عنا عذاب جهنم إن عذابها كان غراما إنها ساءت مستقرا ومقاما والذين إذا أنفقوا لم يسرفوا ولم يقتروا وكان بين ذلك قواما بسم الله الرحمن الرحيم والضحى والليل إذا سجى بسم الله الرحمن الرحيم والضحى والليل إذا سجى ما ودعك ربك وما قلى وللآخرة خير لك من الأولى ولسوف يعطيك ربك فترضى ألم يجدك يتيما فآوى ووجدك ضالا فهدى ووجدك عائلا فأغنى فأما اليتيم فلا تقهر وأما السائل
فصل لربك وانحر إن شانئك هو الأبتر إنا أعطيناك الكوثر فصل لربك وانحر إن شانئك هو الأبتر صدق الله العلي العظيم. اللهم صل على محمد وآل محمد. In honor of Qari Habib Ali Zada, please recite aloud salawat ala Muhammadin wa ali Muhammad. Brothers and sisters, carrying on with the theme of providing barakah to this gathering and the barakah to your homes, we are now delighted and pleased and honored to be going live from the land of Kabbalah, where inshallah we will be reciting Ziyarat Ashura once again live from the land of Kabbalah. So I would urge you to see your screens as well as take your hearts and minds to this land, to this holy land, as we recite Ziyarat Ashura together. We welcome them with a loud salawat ala Muhammadin wa ali Muhammad. انشالله زیارت عاشورا را از سرزمین مقدس کربلا خواهیم شنید. فرجهم ولعن اعداءهم. قصد زیارت آقا و مولامون ابا عبدالله الحسین، اصالتا از جانب خودم، نیابتا از جانب پدران و مادران ذوی الحقوق، اسیران خاک، عالمان ربانی، استادانی که قرآن به ما آموختند، شهیدان راه حق و فضیلت و همه کسانی که از راه دور زیارت می کنند آقا ابی عبدالله الحسین علیه السلام رو قربتا الی الله تعالی. السلام عليك يا أبا عبد الله، السلام عليك يا ابن رسول الله، السلام عليك يا خيرة الله وابن خيرته، السلام عليك يا ابن أمير المؤمنين وابن سيد الوصيين، السلام عليك يا ابن فاطمة سيدة نساء العالمين، السلام عليك يا ثار الله وابن ثاره والوتر الموتور، السلام عليك وعلى الأرواح التي حلت بفنائك. عليكم مني جميعا سلام الله أبدا ما بقيت وبقي الليل والنهار. يا أبا عبد الله، لقد عظمت الرزية وجلت وعظمت المصيبة بك علينا وعلى جميع أهل الإسلام، وجلت وعظمت مصيبتك في السماوات على جميع أهل السماوات. فلعن الله أمة أسست أساس الظلم والجور عليكم أهل البيت، ولعن الله أمة دفعتكم عن مقامكم وأزالتكم عن مراتبكم التي رتبكم الله فيها، ولعن الله أمة قتلتكم، ولعن الله الممهدين لهم بالتمكين من قتالكم،
برئت إلى الله وإليكم منهم ومن أشيائهم وأتباعهم وأوليائهم يا أبا عبد الله إني سلم لمن سالمكم وحرب لمن حاربكم إلى يوم القيامة. ولعن الله آل زياد وآل مروان ولعن الله بني أمية قاطبة ولعن الله ابن مرجانة ولعن الله عمر بن سعد ولعن الله شمرا ولعن الله شمرا ولعن الله أمة أسرجت وألجمت وتنقبت لغتائك بأبي أنت وأمي لقد عظم مصابي فأسأل الله الذي أكرم مقامك وأكرمني أن يرزقني طلب ثارك وأكرمني بك أن يرزقني طلب ثارك مع إمام منصور من أهل بيت محمد صلى الله عليه وآله. اللهم اجعلني عندك وجيها بالحسين عليه السلام في الدنيا والآخرة يا أبا عبد الله إني أتقرب إلى الله وإلى رسوله وإلى أمير المؤمنين وإلى فاطمة وإلى الحسين وإليك بموالاتك وبالبراءة ممن قاتلك ونصب لك الحق وبالبراءة ممن أسس أساس الظلم والجور عليكم وأبرأ إلى الله وإلى رسوله ممن أسس أساس ذلك وبنى عليه بنيانه وجرى في ظلمه وجوره عليكم وعلى أشيائكم. برئت إلى الله وإليكم منهم وأتقرب إلى الله ثم إليكم بموالاتكم وموالاة وليكم وبالبراءة من أعدائكم والناصبين لكم الحرب وبالبراءة من أشيائهم وأتباعهم. إني سلم لمن سالمكم وحرب لمن حاربكم وولي لمن ولاكم وعدو لمن عاداكم. فأسأل الله الذي أكرمني بمعرفتكم ومعرفة أوليائكم ورزقني البراءة من أعدائكم أن يجعلني معكم في الدنيا والآخرة وأن يثبت لي عندكم قدم صدق في الدنيا والآخرة. وأسأله أن يبلغني المقام المحمود لكم عند الله وأن يرزقني طلب ثاري مع إمام هدى وأن يرزقني طلب ثاركم مع إمام مهدي هدى ظاهر ناطق بالحق منكم. وأسأل الله بحقكم وبالشأن الذي لكم عنده أن يعطيني بمصابكم أفضل ما يعطي مصابا مصيبة أعظمها وأعظم رزيتها في الإسلام. ففي جميع السماوات والأرض اللهم اجعلني في مقامي هذا ممن تناله منك صلوات ورحمة ومغفرة.
اللهم اجعل محياي محيا محمد وآل محمد ومماتي ممات محمد وآل محمد. اللهم إن هذا يوم تبركت به بنو أمية وابن آكلة الأكباد اللعين ابن اللعين على لسانك ولسان نبيك صلى الله عليه وآله في كل موطن وموقف وقف فيه نبيك صلى الله عليه وآله. اللهم العن أبا سفيان ومعاوية ويزيد بن معاوية عليهم منك اللعنة أبد الآبدين. وهذا يوم فرحت به آل زياد وآل مروان بقتلهم الحسين صلوات الله عليه، بقتلهم الحسين عليه السلام. اللهم فضائف عليهم اللعنة منك والعذاب الأليم. اللهم إني أتقرب إليك في هذا اليوم وفي موقفي هذا وأيام حياتي بالبراءة منهم واللعنة عليهم وبالموالاة لنبيك وآل نبيك عليه وعليه السلام. اللهم العن أول ظالم ظلم حق محمد وآل محمد وآخر تابع له على ذلك. اللهم العن العصابة التي جاهدت الحسين عليه السلام وشايعت وتابعت وبايعت وتابعت على قتله. اللهم العنهم جميعا. السلام عليك يا أبا عبد الله وعلى الأرواح التي حلت بفنائك. عليك مني سلام الله أبدا ما بقيت وبقي الليل والنهار، ولا جعله الله آخر العهد مني لزيارتكم. السلام على الحسين وعلى علي بن الحسين وعلى أولاد الحسين وعلى أصحاب الحسين. اللهم خص أنت أول ظالم باللعن مني وابدأ به أولا، ثم العن الثاني والثالث والرابع. اللهم العن يزيد خامسا والعن عبيد الله بن زياد وابن مرجان وعمر بن سعد وشمرا وآل أبي سفيان وآل زياد وآل مروان إلى يوم القيامة. سجده کنید. اللهم لك الحمد حمد الشاكرين لك على مصابهم. الحمد لله على عظيم رزيتي. اللهم ارزقني شفاعة الحسين يوم الموت وثبت لي قدم صدق عندك مع الحسين وأصحاب الحسين الذين بذلوا مهجهم دون الحسين عليه السلام. اللهم صل على محمد وآل محمد وعجل فرجهم والأن أعداءهم. نور مجالسكم بذكر الصلاة على محمد وآل محمد. اللهم صل على محمد وآل محمد. Hello dear viewers and guests and welcome to Imam Hussein's مهمانان عزیز به جشن
شام شبکه مرحبا امام حسین علیه أعزائي السلام. المشاهدين والضيوف ومرحبا بكم في برنامج به همه شما خوش آمد میگویم، شمایی که در این جشن شرکت kerdiydi. Merhaba sevgili izleyiciler ve misafirler, İmam Hüseyin TV Gala programına hoş geldiniz. Hilu piyare nazirin और mehmanů और İmam Hüseyin TV Gala programı hoş آمدید. سلام خدمت بینندگان و مهمانان عزیز و خوش آمدید به برنامه همایشت امام حسین علیه السلام. So if you haven't gathered already, that was a welcome in 5 languages. خب این تبریک ما به 5 زبان به تمامی شما بود از شبکه امام حسین علیه السلام. Media group, and that media group covers 5 همکنون different languages. این برنامه در 5 شبکه امام حسین علیه السلام به 5 زبان در حال پخش هستش. Dear guests, brothers and sisters, خب مهمانان عزیز ما از سرتاسر جهان به شما سلام عرض می‌کنم. So first and foremost, before we even start, اول از همه و قبل از اینکه شروع بکنیم چند مطلب هست که مایلم راجع به اون با شما سوال بکنم تا انشالله این جمع شدن و گردهمایی ما به بهترین نحو انجام شد. اول از همه صلوات بر محمد و آل محمد انشالله و بعد بفهمیم چه اتفاقی قرار بیفته اینجا. دوست دارم در ابتدا صلواتی بسیار بلند از همه شما، صلواتی محمدی، حیدری، فاطمی، حسنی و حسینی با بلندترین صدای شما بشنوم. همطور که گفتم همکنون این برنامه به 5 زبان در 5 شبکه امام حسین علیه السلام پخش می شود و الحمدلله که شبکه امام حسین علیه السلام به شما برای شما برنامه‌های در راستای معارف اهل بیت اسمت و طهارت ارائه میده. این هفتمین برنامه و جشن بزرگ بینندگان شبکه امام حسین علیه السلام در تورنتو کانادا برگزار میشه. از طرفی بسیار مفتخریم که در این گردهمایی میلاد بابرکت آقا امام رضا علیه السلام رو هم جشن میگیریم. we mentioned a model for the rich and a consolation for the poor. One of the rich people within the community came to the imam. مایلم داستان روایت راجع به آقا امام رضا علیه السلام برای شما تعریف کنم. زمانی که شخص ثروتمندی نزد آقا امام رضا علیه السلام اومد و حضرت وقتی که برای غذا آقای امام رضا علیه السلام رو دعوت کرد، حضرت تمامی خدمتگزاران و تمام افراد موجود در محل رو برای غذا خوردن دعوت کرد تا کنار هم غذا بخورن. شخص ثروتمند از حضرت پرسید که چرا این کار رو میکنی؟ حضرت هم برای او توضیح داد که هیچ فرقی بین انسان ها نیست و خدا این شرایط رو دوست دارد. بنابراین با توجه به بخشندگی آقا امام علیه السلام امروز روز بخشش و روز عطا و همکاری و پشتیبانی از شبکه است که سعی میکنه برای تمام جهانیان صدای اهل بیت علیهم السلام رو منتقل کنه. انشالله شما هم مورد لطف و رحمت خدا قرار خواهید با این همکاری و همکاری خودتون با شبکه امام حسین علیه السلام. در ابتدا اگر احیانا برای هر شرایط اورژانسی و اضطراری نیاز داشتید که دستگاه‌های کپسول آتش نشانی رو داشته باشید و بدونید که کجاست، من آدرس اونها رو بهتون میدم که هر کدوم در گوشه‌های این ساختمون قرار دارن. خب یک سری بروشورهای راجع به برنامه امشب برای شما توضیح شده.
انشالله امشب بسیاری از مداحان و سخنرانان صحبت خواهند کرد. همچنین یک کمپین تبرع و در حقیقت کمک برگزار خواهیم کرد. خواهید که در داخل بروشور برنامه‌ریزی اون برای شما مشخص شده. ولی داخل این بروشور یک موضوعی هست که من میخوام توجه شما به اون توجه شما به اون جلب. یک بروشور سیاه و سفید هست که داخل این بروشورها هست و دوست دارم به من نشونشون بدید اینها رو. هر کسی همه بروشورهای سیاه و سفید رو من میخوام انشالله آخر این برنامه همه شما این برگه سیاه و سفید رو پر کرده باشید. یه بار دیگه ازتون بخوام اگر ممکنه اون برگه های سیاسفید رو حتما پر کنید. حتی فکر کنید الان فعلا پر شده باشه. خب بریم به سمت برنامه بعدی امشب. و میخوایم راجع به 13 سال فعالیت شبکه امام حسین علیه السلام مشاهده کنیم. کاری که در سال 2009 شروع شد و همونطور که من دارم صحبت میکنم شما میتونید به آنچه در مانیتور هم نمایش داده میشه توجه کنید. به نظر میرسه که سال 2009 تا الان مدت زمان زیادی نباشه ولی کارهای زیادی توی این مدت زمان انجام شده. کارهای بسیار عظیمی انجام شده. مسیری پر از سختی، پر از فعالیت و پر از تلاش که باعث شده تا شبکه امام حسین علیه السلام فعلا در جایی که الان هست قرار بگیره. خب به عنوان یک تیم این مجموعه از اصفهان و از ایران شروع کرد. با وجود اینکه خیلی خیلی کوچک بود و با یک شبکه فقط شروع کرد ولی امید و ویژن و چشماندازی داشتن تا بتونن به کربلا سرزمین آقای امام حسین علیه السلام برسن و بتونن دفتری رو در کربلا داشته و با 14 کارگردان، محقق و کسای دیگه و افراد دیگه شروع کردن تا به صورت مستمر این کانال رو شبکه رو به سمت جلو حرکت بدن. من میخوام الان راجع به چند تا عدد با شما صحبت بکنم. خب اسلاید بعدی که می‌بینید در اینجا ممکنه شما شماره ها رو نبینید ولی اجازه من اونها رو برای شما توضیح بدم. بعد از در انتهای سال 2021 11 میلیون بیننده شبکه امام حسین علیه السلام رو دنبال می‌کردند. بیش از 1 میلیون دقیقه برنامه در شبکه امام حسین علیه السلام تولید شد. از سال 2012 وقتی که شبکه امام حسین علیه السلام هم مشروع فعالیت کرد، فقط خودش رو شروع کرد، بیش از صدها هزار دقیقه برنامه برای پخش ارائه شد. همچنین زبان اردو هم به همین ترتیب. زبان ترکی، شبکه ترکی با نام شبکه از زهرا هم به همین ترتیب فعالیت خودش رو شروع کرد.
of over 10 million individual views from over 100 different countries. Okay, and the plan is not to stop there. The plan is to reach every single country on the face of آمار مفصلی از تعداد بینندگان و دقیقه های از برنامه ها، دقیقا تایم برنامه هایی که در شبکه‌های مختلف تا به الان در زبان‌های مختلف به زبان‌های مختلف از شبکه‌های امام حسین علیه السلام پخش شده، آمارش به بینندگان، به مهمانان داده میشه. خب چه کسی مسئول تمامی فعالیت هاست؟ آیا فیلمبردار، کارگردان، تهیه کننده؟ ببینیم همه اینها هدفشون این بود تا نور و در حقیقت اون نور آقای امام حسین علیه السلام به تمام جهان ساطع بشه. خب ببینیم مجموعه رسانه امام حسین علیه السلام چیست؟ There's a firm group of 700 dedicated servants, not superior or inferior to anyone around us. Mind mapping, next slide please. Brainstorming, planning and executing some of the highest quality shows and documentaries. Now we believe in order for the next generation of our youth to survive and thrive and serve their communities, as well as Allah subhanahu wa ta'ala and the Ahlul Bayt, we must come up with innovative, groundbreaking ideas and shows. And that is why the teams from all over the world work their hardest and dedicate their day and night to transmit the message of the Ahlul Bayt alayhi salam in the purest sense. Some of the documentaries that you've seen on this channel are not runners-up, but rather they are kind of the leaders in the Shia world today, discussing a magnitude of different topics and some seemingly taboo topics as well. برخی از برنامه‌های شبکه امام حسین علیه السلام به صورت انحصاری از این شبکه پخش میشه و موارد و مطالب بسیاری در بر میگیره. Once a small group is now a 700 power brigade consisting of employees and volunteers who have dedicated چیز در حدود 700 نفر از همکاران در شبکه امام حسین علیه السلام مشغول به کار هستند در زمینه‌های مختلف و فعالیت می‌کنند. Put it on your role, please. Yeah. So there's 3 S's that you can see on your screen. You این might 3 have S seen the که first روبروی one. کلمه But can I your get a role show می‌بینید؟ and a guess or someone who can shout out the first دوست دارم S. بدونید که حدس بزنید اول اس مربوط به چی هست. اولین اس به معنای شیر یا همکاری هست. همکاری یا منتشر کردن. So essentially what you can do is share. It only takes one click. به اشتراک گذاشتن این به این معنی که شما فقط با یک کلیک میتونید آنچه از محصولات و تولیدات شبکه امام حسین علیه السلام هست رو با دیگران به اشتراک بگذارید. That video, maybe a 1-minute clip or it could be a whole documentary, could change their life. You don't really know. بنابراین شما فراموش نکنید که برنامه‌های شبکه امام حسین علیه السلام رو خیلی راحت با دیگران به اشتراک بگذارید. و شبکه امام حسین علیه السلام تکیه میکنه بر توزیع و به اشتراک گذاری برنامه توسط بینندگان بین هم دیگه. اس دوم به معنای ساپورت یا پشتیبانی هست. ولی اس دوم در حقیقت معنای برای ساین یا به امضا یا ثبت کردن اسم شما هست. And their eyes were glued to the screen on a basketball game. I don't know who was playing, don't know who won. What's that guy again? Steph Curry or something like that might have won something or the other. But yeah, not those kind of signatures of basketball players or baseball players or. خب منظور ما از امضا یعنی امضای بازیگران و بازیکنان فوتبال و بسکتبال نیست. منظور ما امضا و تایید اهل بیت اسمت و طرف بالاخص آقای امام حسین علیه السلام. هر وقت که شما همکاری میکنید، مشارکت میکنید با امام حسین علیه السلام، امضا و تایید از آقای امام حسین علیه السلام برای شما مطمئنا ارسال خواهد شد. هر
پرداختی، هر کمکی بشه که حسین علیه السلام مطمئناً دارای این امضای آقای امام حسین علیه السلام هستش. و اما اس سوم به معنا برای ساپورت یا پشتیبانی است. شبکه امام حسین علیه السلام نمیتونست دوام بیاره در این مدت بدون همکاری و کمک و تبرعات بینندگانش در این چند سال. شبکه امام حسین از هیچ گروه مذهبی یا سیاسی ساپورت نمیشه و تنها ساپورت شبکه امام حسین و پشتیبانی شبکه امام حسین توسط بینندگان محترمش هست. بنابراین بذار من بهتون بگم که انشالله امروز روز ساپورت، روز پشتیبانی از شبکه امام حسین علیه السلام هست. پشتیبانی با کمک کردن ما، کمک‌های مالی، با کمک‌های معنوی و تمامی روش‌های مختلفی که میتونه وجود داشته باشه تا انشالله بتونیم وارد مرحله بعدی بشیم. و اما خلاصه ابتدا شعاری که همه ما با اون آشنا هست. همه این شعار رو در قلب خودشون دارن ولی تنها تعداد کمی میدونن که معنای شعار شبکه امام حسین علیه السلام چیست. شبکه امام حسین علیه السلام دروازه شما به سمت کربلا. همونطور که میدونید آقا رسول الله شهر علم بودن و آقا امیرالمومنین درب این شهر. آقا رسول الله شهر رحمت و آقا امیرالمومنین درب و بنابراین کربلا شهر آموزش های اهل بیت و آموزش های امام حسین علیه السلام و شبکه امام حسین علیه السلام دروازه ورود به این شهر مقدس هست. انشاءالله فراموش نکنید 5 شبکه به 5 زبان به این خاطر برای جهان در حال پخش شدن هست چون شما اون رو پشتیبانی کردید و با پشتیبانی شما تا به اینجا تونسته برسه. And as we said, Imam Hussein alayhi salam is your gateway to Karbala. خب وقتی من میگم شبکه امام حسین علیه السلام دروازه ورود شما به کربلا است به این معنی است که As I step onto your sand, ای کربلا، همون محض این که من پا بر روی خاک تو میگذارم تو ذهن من رو فرا میخونی. من بهشت را در تو میبینم. I feel the darkness of grief within me. من سیاهی و تاریکی غم رو در چشمان خودم احساس میکنم و احساس میکنم قلب من با اشک و ناله سنگین شده. And finally opposite me, your pure shrine lies. All my life I've lived, now I meet with my demise. Karbala, I shed my tears wondering what I have been. I come to you dressed in all my sin. I can't bear. من نمیتونم تحمل کنم یا ببخشم. Now I'm here. من الان اینجا. من الان در کربلا. صلی علی محمد و آل محمد. صلی علی محمد و آل محمد و عجل فرجهم. Right then, first off, to kickstart this jam-packed and wonderful
event is a video. خب در این لحظه برای شروع ویدیویی داریم که میتونیم با هم دیگه ببینیم و برخی از فعالیت‌های شبکه امام حسین علیه السلام رو ببینیم. ببخشید من گفتم شبکه اهل بیت ولی منظورم شبکه امام حسین علیه السلام. It is Ahlul Bayt, isn't it, right? Yeah, it's all about the Ahlul Bayt. Can we not? I think it's everyone's dream to work and serve the Ahlul Bayt علیهم السلام. امید و آرزوی هر کسی که بتونه اهل بیت رو خدمت کنه به اهل بیت. Our main objective is to bring Imam هدف اصلی ما این هست تا علم آقا حسین السلام به خونه تک تک انسان‌ها ببریم. کارگردانان، تولید کنندگان و مجریان مختلفی هم با هم فعالیت می‌کنند تا امام حسین علیه السلام رو به خونه‌های شما بیارن، تا کربلا رو به خونه‌های شما بیارن. Why should you support? چرا شما باید از شبکه امام حسین پشتیبانی کنید؟ چرا باید شما شبکه امام حسین السلام رو کنید؟ شبکه امام حسین علیه السلام حسینیه همه ما شیعیان مثلا شهر جهان است. دانشمندان زیادی در ممکنه به حسینیه ها و مسجدی ارتباط نداشته باشند و آنها تنها به برنامه‌های ما تکیه می‌کنند. بچه‌ها سوالات زیادی راجع به اعتقادات، مسائل اعتقادی دارند و ما برای آنها پاسخ مناسب رو فراهم می‌کنیم. مفاهیمی که به راحتی برای اونها قابل فهم و قابل هضم است. اگر شما به ما کمک نمی‌کردید ما نمیتونستیم تا به این مرحله برسیم. اگر ما شبکه تأسیس نکنیم چه کسی پس شبکه میخواد تأسیس کنه؟ ما از سال 2016 مشغول کار شدیم و برنامه‌های مختلفی رو برای شما برمغان آوردیم. همچنین مستندهای زیادی رو راجع به آقا رسول الله صلی الله علیه و آله و اهل بیت اساس و طهارت تهیه کردیم و توضیح و پخش کردیم و مهمتر از همه ما کربلا رو به صورت زنده به خونه های شما میاریم. لبیک یا حسین. لبیک یا حسین. صلوا علی محمد و آل محمد. اللهم صل على محمد و آل محمد. So after that very small little mishap, it happens when there's so many thoughts going through someone's head. But anyway, right, I'd like to bring your attention to, before I welcome the first keynote speaker, this particular cardboard thing here. Now you're not going to see that on your. خب قبل از که در خدمت سخنران بعدی باشیم مایلم این برگه که پیش شماست رو راجبش که صحبت بکنم. کاری که شما بکنم اینه که یک سهم خریداری کنید. ولی که با خرید این ووچر یا این در حقیقت سهم هدیه های ارزشمندی میتونید به دست بیارید. It's on the table. A three-piece painting, as well as a Fayrouz ring for the sisters. و این هدیه ها از هدیه سفر زیارتی به کربلای معلا تا کاشی ها و در حقیقت هدایای از آستان مقدس آقا امام حسین علیه السلام هستند که میتونید با کمک به شبکه امام حسین علیه السلام به عنوان هدیه و به عنوان در حقیقت هدیه کسی که برنده میشه از این هدایا استفاده بکنید. In any occasion that you would like to go to the restrooms, first and foremost, please do so quietly. I feel like there's a bit of a murmur in the hall. That is because you're purchasing tickets, right? Not for any other reason. Thank you very much. So, for any reason that you need to go to the restrooms, or the men's restroom is all the way down that way to the right, and the women's is through those doors there. The volunteers will lead you. Cool. And anyway, I would love to now welcome our first keynote speaker. خب مایلم دعوت I welcome a بکنم man
از فرزند یک آیت الله، از مؤسس مرکز اسلامی مونترال کانادا و مرکز فاطمه زهرا در سوئیس دعوت کنم و نماینده ویژه مرجعیت عالیقدر تشیع حضرت العظما سید حسین شیرازی در کانادا دعوت کنم از فرزند میرزا احمد سیبوی، شیخ صالح سیبوی، تا از بیانات ایشون استفاده کنیم. لطفاً ایشون را با صلوات بر محمد و آل محمد همراهی کنید. بسم الله الرحمن الرحیم. الحمد لله رب العالمین و الصلاة والسلام علی اشرف الانبیاء والمرسلین حبیب اله العالمین ابی القاسم محمد و علی آل بیته الطیبین الطاهرین المعصومین لا سیما بقیة الله فی الارضین. اللهم كن لوليك الحسن صلواتك عليه وعلى آبائه في هذه الساعة وفي كل ساعة وليا وحافظا وقائدا وناصرا ودليلا وعينا حتى تسكنه أرضك طوعا وتمتعه فيها طويلا. First of all, I congratulate. قبل از هر چیز مایلم میلاد با برکت آقا امام علیه ابن موسی رضا رو خدمت آقا بقیت الله العظم روحی و روح العالمین رو تو را مقدم الفدا تبریک عرض بکنم و همچنین به تمام شیعیان جهان تبریک بگم، بالاخص شما برادران و خواهران حاضر در این جشن. سخنرانی من به زبان فارسی خواهد بود چون زمان خیلی کوتاه است. امیدوارم که انشالله همه برادرانی و خواهرانی که اینجا هستن و میتونن انگلیسی صحبت کنم، من زبان فارسی و صحبت من رو هم متوجه بشن. هرگز نمیردم که دلش زنده شده عشق ثبت است در جریده عالم دوام عشقی که نور الهی در آن قرار دارد، عشقی که معنویت در آن قرار دارد، عشقی که در آن مهر است، محبت است، ایثار است، گذشت است، عشق به سالار شهیدان حسین فاطمه سلام الله علیهما. روایتی را برای اینکه عظمت و بزرگی سالار شهیدان را درک کنیم خدمت شما بزرگواران عرض می کنم. روایت بسیار پر محتوا و پر معناست که آقا رسول الله صلی الله علیه و آله و سلم می فرماید حسین منی و انا من حسین، احب الله من احب حسین. پیامبر میگوید حسین از من است. در این بیان و کلام شکی نیست، نوه پیغمبر است. ولی وقتی میگوید و من از حسینم، این بسیار معنا و این کلام بسیار با ارزش است که وجود مقدس آقا رسول الله در وجود مقدس سالار شهیدان حسین علیه السلام قرار میگیرد. بعد از آن میفرماید خداوند دوست می‌دارد کسی را که حسین را دوست داشته باشد.
دوست داشتن سالار شهیدان تقرب به پروردگار است، نزدیکی به الله است، نزدیکی به قرآن و پیامبر و ائمه اطهار است. عشق به حسین سعادت و رستگاری را در دنیا و آخرت برای من و شما به ارمغان می‌آورد. امروز ما جمع شدیم که به آقا رسول الله بگوییم که ما عاشق حسین تو هستیم و پیرو حسین تو هستیم و کلامی را که خودت فرمودی و امر کردی آمدیم که با یک چنین عشقی در این مجلس با شکوه و با عظمت پیوند مجدد خود را محکم و استوار کنیم و محبت خدا را نسبت به خود جلب کنیم. عزیزان، شبکه مقدس آقا امام حسین شبکه است که با زبانهای مختلف در سر تا سر دنیا پخش می شود. 10 میلیون انسان نام حسین را از این شبکه می شنوند. در تمامی خانه ها نفوذ کرده، در دلها نفوذ کرده. اگر ما عاشق واقعی سالار شهیدان حسین فاطمه هستیم، در احیای این شبکه و پابرجایی این شبکه و رونق پیدا کردن هرچه بیشتر این شبکه قدم برداریم. عشق خود را به سالار شهیدان، به آقا رسول الله نشان دهیم و با این قدم و با این حرکت عشق الهی و محبت الهی را برای خودمان به ارمغان آوریم. مراجع تقلید بسیاری در این زمینه سخن گفته‌اند. مراجع کنونی که خداوند همه آنها را حفظ کند و نگه دارد و خصوصا مرجع تقلید جهان تشیع آیت الله العظمی سید صادق حسینی شیرازی که یکی از بارزترین شخصیت‌ها در جامعه تشیع و در راه اهل بیت، در احیای شعائر اهل بیت خصوصا شعائر حسینی تأکید دارد. ایشان و اخوی ایشان آیت الله العظمی سید محمد شیرازی قدس الله نفسه الزکیه که هنوز تلویزیونی و شبکه‌ای در این زمینه نبود، تأکید بر این مسئله داشتند. اهمیت بسیاری دارد این شبکه. کار این شبکه کار هزاران روحانی و منبری و سخنران را در سر تا سر جهان نسبت به اهل بیت عموماً، خاصه نسبت به آقا امام حسین انجام می‌دهد و در این راه حرکت می‌کند. پس با تمام وجود و آن گونه که پروردگار در قرآن کریم می‌فرماید لن تنالوا البر حتی تنفقوا مما تحبون، هیچگاه به رستگاری نمی‌رسید مگر آنچه که دوست دارید در راه پروردگار انفاق کنید. راهی بالاتر از راه حسین، راهی بزرگتر از راه حسین، راهی که من و شما اسلام را، دین را، نماز را، قرآن را مدیون ایثار و فداکاری آقا حسین و اصحاب حسین و اهل بیت حسین در کربلا هستیم. پس باید تا می شود این مسئله را احیا کنیم، قدم برداریم. مبادا در این راه دستهایمان را ببندیم، دست را باز کنیم
انفاق کنید در احیای این شبکه و هرچه بزرگتر شدن این شبکه، گفتم دستور مرجع تقلیدمان آیت الله العظمی سید صادق حسینی شیرازی است. وقت بسیار کمی به بنده دادن، 10 دقیقه. در این 10 دقیقه نمی شود حق مطلب را ادا کرد، لذا بسیار بسیار مختصر و خلاصه و آخر کلام خود خدمت شما عزیزان هستم. ابتدا سلام و دعا و شکر مرجع تقلید را برای شما امروز به ارمغان آورده‌ام که ایشان برای شما عزیزان، برای تک تک شما عزیزان دعا می کنند، چه در نماز شبشان و چه در ساعات شبانه روزشان برای شما عزیزان دعا می کنند و همیشه رستگاری را برای شما عزیزان از درگاه پروردگار می خواهند. لذا ایشان به شما سلام رساندند و برای شما دعا می کنند و رستگاری را برای شما خواهانند. در خاتمه این بیت کوتاه در شأن و مقام سالار شهیدان حسین فاطمه را به سمع مبارک شما میرسانم. میگویم حسین جان، من غم و مهر حسین از از مادر گرفتم که از همان اول آمدم دستور تا آخر گرفتم. خطاب میکنم سیدی آقا جان، ابا عبدالله، من از کودکی عاشقت بودم، قبولم نما گرچه آلوده‌ام، مبادا برانی مرا از درت مولا جان، مبادا برانی مرا از درت به پهلوی بشکسته مادرت. و همه ما از اینجا در ختم کلام خود با یکدیگر سلام کنیم که این سلام ما به صورت زنده از شبکه مقدس آقا امام حسین داره پخش میشه. یعنی صدای ما به کربلا هم میرسه، به خراسان هم میرسه، به مشهد مقدس آقا علی ابن موسی رضا که امروز ولادت این بزرگوار است میرسه، به حضرت معصومه میرسه، به بقیع میرسه، به تمام اماکنی که اهل بیت در آن هستند. کلام ما، سلام ما مستقیم خواهد رسید. پس با هم سلامی به آقا بکنیم و ختم کلام من باشد. السلام علیک یا ابا عبدالله و علی الارواح التي حلت بفنائک، علیک منی سلام الله ابدا ما بقیت و بقی اللیل و النهار. السلام علی الحسین و علی علی ابن الحسین و علی اولاد الحسین و علی اصحاب الحسین و السلام علیکم جمیعا و رحمت الله و برکاته. We'd like to thank His Eminence. مایلم تشکر بکنم از شیخ صالح سیره به خاطر سخنرانی خودشون و لطفاً به محمد و آل محمد سلام بفرستید. اللهم صل علی محمد و آل محمد. خب تا الان چطوره؟ اوضاع احوالتون چطوره؟ خوبه ان شاء الله؟ خوبه، بسیار. یه چیز دیگه که میخوام یادآوری بکنم اینه که یک کسی یه پاکتی
پر از پول پیدا کرد. ببین اگر اون برای شماست برید و تحویلش بگیرید. So I want to thank Hassan for his hard work. But anyway, if you do happen to have misplaced that, اگر احیانا شما پاکتنامه از شماست و اون رو گم کردید، میتونید به بردست حسن مراجعه کنید و باشون صحبت. Actually, it seems like both in Arabic and English and Farsi seems to be the way forward. By the way, who was here for the welcome in 5 languages? Did I get it right in the languages that I did? For the Farsi one, for example, was that okay? Was that خب راستی کسانی که اینجا هستن، من سلام رو به 5 زبان انجام دادم. چجور بود اجرا و 5 زبان؟ خوب بود؟ فارسی خوب بود؟ خب قابل فهم بود؟ خب کسایی که احیانا نبودن اینجا و نشیدن من چجور به 5 زبان خوش آمدید گفتم، دیگه تکرارش نمی‌کنم. يا غريب الدار لا لست الغريب لك جئنا من بعيد وقريب وعلت أصواتنا. به امامی که معروف به غریب هستی، هیچگاه غریب نیستی، چرا که ما از دور و نزدیک به نزد تو آمده. تو حبیب ما هستی و هر کس از تو دوری کند نابود خواهد شد. قد أعرض يا علي يا علي أيها المولى الرؤوف حولك الأملاك تسعى وتطوف. ای علی، ای امام رؤوف، تمام جهان گرداگرد تو طواف می‌کند و گرد تو می‌گردد. تو خورشیدی هستی که هیچگاه در پس پرده کسوف قرار نمی‌گیرد. تمام جهان خدایی را تسبیح می‌گوید. قد براك تاهت الجنة في حسن بهاك. خدایی که تو را آفرید و بهشت در زیر پای تو ناچیز است. ای آقای من، خدا به رضای تو راضی می شود. پس چگونه خدا نام تو را رضا نگذارد؟ صلی علی محمد و آل محمد. بر محمد و آل محمد صلوات بفرستید. In all honesty, the salawat genuinely isn't for me, but I can still see some closed kind of mouths, some guys looking left and right, same with the sisters. Please, I'd like... دوستان صلوات برای من نیست. من هنوز ببینم عده‌ای هنوز صلوات نفرستند. دوستان همه با هم صلوات بفرستید. اللهم صل علی محمد و آل محمد. یا اخلک الغالی يا لك العالي مولانا الرضا مولانا الرضا. By the way, AV team, you're just going to have to get used to this, by the way. You're going to have to keep going back and forth with the echo, because I'm going to bust out a poem, and then all of a sudden I'm going to speak normally. Just so you know, I'm literally preparing the recitation, well, or the recitations for our esteemed guests, the international خب دعوت میکنیم از
for that. Actually, a man just walked in, quite a special man. So in his honor, please recite aloud salawat ala Muhammad wa ali Muhammad. دوست عزیزی که وارد مجلس شد، لطفاً بر محمد و آل محمد صلوات بفرست. بله، می‌بینیم که آقای دکتر سید عمار نخجوانی ظاهراً وارد سالن جشن امشب میشن. یا اغلى كل غالي. You can put the echo back on now. مولانا الرضا يعلى كل عالي. مولانا الرضا منه الملك قلبي، منه الفتح دربي، دايم وقف قربي، يدري بكل احوالي. مولانا الرضا، مولانا الرضا يا علة انفاسي، بيك رفعت راسي، اظهر لك احساسي، بك عقد امالي. مولانا الرضا، مولانا الرضا. Here it goes. اي بهتر مزجونم، اي بهتر ازجونم، اي شاه وسلطانم، اي دين وايمانم، والي هر والي، والي هر والي. مولانا الرضا، مولانا الرضا. اي عالم ودانا، اي عالم ودانا، محبوب هر شيدا، اي مونس دلها، يكبر بالي. مولانا الرضا، مولانا الرضا. صلوا على محمد وآل محمد. You can change back if you like. All right, many more attempts at different languages to come, inshallah. I'm sure that Mawlana Nazar has a few surprises up his sleeve, knowing that he speaks about. خب من مطمئنم که مداح الهبت نزار قطری برای شما مطالب بسیار زیبا و سورپرایزهای خوبی رو داره. راستی اگه یادتون باشه قرار شد یه ویدیو رو تقدیم حضورتون بکنیم و بعد انشالله بریم سراغ مرحله بعدی. The hijab has been worn in practice for centuries. Even before Islam, the women of the Abrahamic line would cover themselves with a veil and would act with respect. توسط بانوان مورد استفاده قرار میگیره. When eating, especially, no one would come next to sit with me or think maybe they would be affected with something like that. اینها لیست و مجموعه از برنامه‌ها و مستندهای هست که توسط شبکه امام حسین علیه السلام تولید شده و خدمت بینندگان ارائه شده. مستندهایی در موضوعات متفاوت که بینندگان میتونن از اونها استفاده بکنن. Let me talk to the Muslim and to the non-Muslim. Without following the line of Imam Hussein, there is no other choice. Only one line. Imam Hussein represents the authority of Ibrahim, the Prophet Ibrahim, and Prophet Moses, and Prophet Jesus. You look in Kitab al-Irshad in the book, Imam Hussein did not say to my Shia. He said, I come as the Imam of humanity. Like everybody. As the religious authority in Iraq and the local governments in Iraq have advised, we will take extra precautions to look after those attending our program and participating. ما با رعایت تمامی پروتکل ها همچنان فعالیت های مذهبی خودمون رو انجام میدیم. is a major indication of its recommendation. It
it is made clear to us that there is a duty for us when it comes to our Imam. Let us not forget the famous narration mentioned by the Holy Prophet Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Whoever dies and does not know the Imam of his time has died a death of ignorance. In a great saying by Amir al-Mu'mineen Aliye ibn Abi Talib alayhi salam to Kumail ibn Ziyad, he tells him, "O Kumail, a believer, a mu'min is someone who follows our words." همطور که گفتم اینها مجموعه از برنامه‌های مستندی است که توسط شبکه امام حسین علیه السلام به زبان انگلیسی تهیه و تولید شده و در زمان‌های متفاوت برای بینندگان پخش شده. When their soul is taken to the heavens for them to live in eternity with the bounties of Allah Azza wa Jal. وآل محمد. It's either loud but not in sync, or in sync but not really loud. So let's do that again. صلوا على محمد وآل محمد. There we go. محمد وآل محمد. I'm going to keep checking on you. How are you guys doing? So far so good? Good. Do you remember those black and white papers? خاطرتون هست راجع به اون برگه های سیاه و سفید در ابتدای برنامه با شما صحبت کردم، گفتم تکون بدید و منششون بدید. And has served on World Federation as well as Simcoe. She is extremely well known for her puppet shows. I actually خب به خاطر دقایقی که برنامه قطع شد از شما پوزش می‌طلبم، ولی به نظر میرسه که الان برادر عزیزمون آیه علی فاضل مهمان دیگری رو میخوان به استیج دعوت بکنن تا برای مهمانان صحبت کنن. Tورنتو، Stockholm, Leicester, Mumbai and other cities around the world. She holds a bachelor's degree in psychology and sociology and a master's degree in education, and is an anti-racist education counselor by profession and is a polyglot. I'm going to ask her what that actually means. A polyglot who travels internationally to recite majlis in Urdu and English and Gujarati. She has a special connection. This is quite important. A special connection to Imam Ali al-Rida alayhi salam that she will no doubt explain to you now. Please help me in welcoming. بله. بله، همونطور که خدمتتون عرض کردم سرکار خانم شایروز جعفر دالا که معرفی شدن برای سخنرانی به پشت تریبون توسط آقای علی فاضل دعوت شد. خب امیدوارم بتونید منو ببینید چون فقط 5 دقیقه به من وقت داده شده تا صحبت بکنم. به هر حال مایلم با سلام به آقای امام زمان عجل الله تعالی فرجه شریف و تبریک خدمت ایشون و تبریک به اهل بیت و تمامی شیعیان نسبت به میلاد آقای امام رضا علیه السلام. سخنرانی خودم رو شروع کنم با ذکر صلوات بر محمد و آل محمد. واقعا ما خوشبختیم، واقعا ما مورد رحمت و لطف خداییم که بتونیم این تایم و این زمان رو
جشن بگیریم. چیزی که بیشتر از همه راجع به آقا امام رضا علیه السلام من دوست دارم این هست که او کارهای سخت رو انجام داد، کار بسیار سختی رو انجام داد. او فاصله بسیار دوری از خونه خودش رو به عنوان گروگان گرفته شده بود و دور بود از خونه خودش. شرایط بسیار سختی رو زندگی میکرد در بین تمام دشمنان اهل بیت علیهم السلام. ولی با این وجود تاریخ میگه که در مسیری که او حرکت کرد اون تونست قلبها رو به تصرف در بیاره. تا جایی که دشمنی که اون رو به عنوان گروگان داشت به سمت مرگ می‌برد شروع کرد نه فقط اون رو محافظت یا در حقیقت اون رو نگهبانی بکنه، بلکه شروع کرد به او احترام بگذاره، تا اینکه آقا امام رضا علیه السلام به منطقه به نام نیشابور رسید. همطور که میدونید مردم میخواستن یک چیزی رو از امام رضا علیه السلام بشنون، چون اون از نوادگان پیامبر بود. در این لحظه بود که آقا امام رضا علیه السلام برای چند ثانیه پرده محمل خودشون رو کنار زدند و چیزی رو روایت کردند حدیثی رو روایت کردن و روایتی رو بیان کردن که به نام سلسله الذهب معروف هست، همطور که میدونید. آقا امام رضا علیه السلام رو به عنوان شاه خراسان میشناسند، ولی نه فقط برای خراسان، بلکه آقا امام رضا شاه تمام جهان است. कि तकदीर बन जाती है, destiny is made, lives are changed. Yes, brother Abu Bakr, you're right. My life is a testament to that, because I saw Imam Rida alayhi salam. I wasn't dreaming. I saw him with my own eyes, and I attest to that. I saw him, and I also the fragrance that he brought with him. When I finally went to Mashhad, that was the exact same scent. It was mind-blowing, but he said to me, tell them about us. And it was a weak moment in my life, when it felt like I should quit. God knows there have been many times I've wanted to quit. یک بار که من به مشهد رفتم احساس کردم که آقا امام رضا رو با من صحبت میکنه، تا اینکه به من گفتند که در مورد من با مردم صحبت کن، به مردم بگو. و من این رو وظیفه خودم دونستم تا راجع به امامی که بسیار بسیار دوست دارم با دیگران صحبت کنم. وقتی که امام این فرصت رو به من داد تا به او خدمت کنم، به من قدرتش رو هم داد، انرژی و حرکتش رو هم به من داد. و میدونی چه اتفاق افتاد؟ من به کربلا رفتم و به من گفتند که خواهر ما دوست داریم شما به شبکه امام حسین السلام بیاید و به این مکان بیاید. و خیلی سخت بود برای من را از پله های ساختمون بالا بردن و اتاق خیلی خیلی کوچک بود. من رفتم اونجا و این پله ها به صورت چرخان به سمت بالا میرفت و من رفتم و وارد اتاقشم که اتاق خیلی خیلی کوچیکی بود، ولی داره یک پنجره سرتاسری بود و از اون طرف پنجره
میتونستم بین الحرمین و حرم آقای امام حسین و حرم صاحب الفضل علیه السلام رو ببینم. من واقعا احساس میکردم که مردم و به بهشت رفتم. احساس بسیار زیبایی. اون شبکه کوچیک که از اون جای خیلی خیلی کوچیک شروع کرد و سخت بود که بخواد به موفقیت برسه. واقعا باور کنید، باور کنید جایی که من رفتم نمیدونم چجور بگم، خیلی خیلی کوچیک بود. نمیدونم چجوری یک شبکه رو از اونجا اداره میکردن. من به انگلیسی که صحبت میکردم همزمان صحبت من به فارسی و عربی و اردو ترجمه میشد و این خیلی جالب بود. اینجا سال 2012 بود، یعنی زمانی که تازه شبکه به کربلا آمده بود. ولی وقتی من خوشحال شدم وقتی من به قم رفتم، راننده تاکسی به من گفتش که من تو رو تو تلویزیون دیدم. من گفت من تو رو توی تلویزیون امام حسین دیدم. باور کنید وقتی که راننده تاکسی من برنامه من رو یادآوری کردن و هر کسانی که منو دیده بودن به من این مطلب رو یادآوری کردن که کسایی که من توی یک شبکه‌ای دیده بودن، ولی اونا تو هر شبکه‌ای ندیده بودن، تو شبکه امام حسین دیده بودن من. و این باعث شد که تغییری به وجود بیاد برای من و ماشاءالله وقتی مردم به شما میگن که در شبکه‌ای شما رو دیدیم که مربوط به امام حسین علیه السلام هست، این یه حس دیگه ای داره. همه ما نمیتونیم از طرف خودمون، همه ما تواناییشو نداریم صحبت کنیم، همه ما امکانشو نداریم که به راحتی صحبت بکنیم، ولی بدونید شما میتونید کسی رو کمک بکنید که از طرف شما و از زبان شما صحبت بکنید. من با خودم میگفتم اگر من بتونم چیزی که به بچه‌هام کمک بکنم تا شیعه حقیقی اهل بیت علیهم السلام باشم، من اون رو خواهم خرید، چون این مسئله خیلی مهمیه. وقتی که فرزند شما برنامه رو ببینه یا یک کلیپ 2 دقیقه‌ای رو ببینه و زندگی اون رو تغییر بده و ذهن اون رو تغییر بده. بنابراین پول واقعا یک مسئله بی‌ارزشه. اگر ما بتونیم با اون یک همچین کار رو انجام بدیم، کاری کنیم که میلیون ها نفر هدف بسیار ارزشمندی رو دنبال کنن. ما تو مساجد هم که ببینیم شاید خیلی سخت، شاید مثلا 100,000 نفر بتونن، ولی با این شبکه میلیون ها بیننده رو میشه مخاطب قرار داد. And Imam Hussein TV and all the Islamic channels are free, alhamdulillah. و الحمدلله شبکه امام حسین علیه السلام، شبکه امام حسین علیه السلام رایگانه. دیدن برنامه های این شبکه رایگانه. شما میتونید کمکی بکنید به این حاصل. مهم نیست چجور این مبلغ رو پرداخت میکنید، مهم اینه که این مبلغ به دست شبکه امام حسین برسه. چون با این کار شما به آقای امام زمان عجل الله تعالی فرجه شریف کمک کردید و ما را صدا خواهند کرد. اما با این کار امام زمان عجل الله تعالی فرجه شریف رو کمک. هر کدوم از ما میتونیم صدای باشیم که از طرف امام زمان علیه السلام. وقتی یک شبکه از بین میره و متوقف میشه، من دیدم این رو، خیلی مسئله دردناکیه، چون میدونم خیلی از شما که الان دارین صدای من رو میشنوید هم این رو تجربه کردید. این خیلی سخت، چون ما میبینیم صدای ارزشمندی از شیعیان متاسفانه متوقف میشه و بسته میشه.
و تلاش‌های بسیاری برای فعالیت‌های منفی وجود داره و متأسفانه در مقابل شبکه‌های شیعه متوقف بشن. این چیز دردناک، مسئله دردناکی هستش. ما می‌خواهیم میلیون‌ها ناطق و سخنگو از طرف خودمون داشته باشیم. الحمدلله امام رضا علیه السلام با تولدشون این سخنرانی رو برای من خیلی خیلی ساده تر کرده. من الحمدلله برنامه‌های زنده‌ای را تونستم از داخل حرم امام علی علیه السلام اجرا بکنم و به جهان صدای خودم رو برسونم. Why? There are so many budding speakers here, and these channels will give an opportunity for our youth to speak, to be heard, to listen, to learn. این شبکه‌ها به جوانان ما این فرصت رو میدن تا به جهان صدای خودشون، صدای تشیع رو برسونن. آقا امام علی علیه السلام گفتن که ساده نیست نام من رو هر جایی بیان کردن و بردن به خاطر زیاد بودن دشمنان، ولی الان ما الحمدلله میتونیم صدای امام علی علیه السلام رو بلند صدا بزنیم و تمام جهان هم ببینه. مهم نیست چقدر چه کسانی با نام از نام آقا امام علی علیه السلام بدشون میاد، و این به خاطر اینه که ما الحمدلله تونستیم این مسئله رو در جهانی بکنیم، در جهان پخش بکنیم. اگر شما احساسی دارید، اگر علاقه ای دارید، پرداخت کنید، هدیه کنید. ما پولای زیادی رو پرداخت میکنیم، مالیات، پولای مختلف زیادی رو پرداخت میکنیم، ولی چون به کشورهای مختلف میرید، درخت ها و گل های زیبا رو میبینید. آیا ما هممون میدونیم که به فقیران باید کمک بکنیم، ولی خوبه که یک مقداری از کمک های خودمون رو هم اختصاص بدیم به موضوع پخش برنامه ها به شبکه ها، به بحث تولید برنامه های فرهنگی. ما میتونیم جزئی از این کمک باشیم. ما واقعا نیاز داریم به اینکه کمک بکنیم و جزئی از این مجموعه باشیم. امام رضا علیه السلام، حضرت زینب سلام الله علیها گریه کردن، زجر کشیدن. حضرت سکینه سلام الله علیها با گریه های خودشون، حضرت معصومه سلام الله علیها در قم به ما یاد دادن که هیچ وقت ساده نیست و راحت نیست که بگیم کلامی که بهش معتقد هستیم رو. و الان شما دارید با کمک‌های خودتون کلام اهل بیت رو در جهان منتشر میکنید و این کار سخت رو دارید انجام میدید. این دیگه بستگی به خودتون داره که امام زمانتون رو کمک بکنید و به حضرت بگید که یا بقیت الله از ما چه انتظاری دارید و چی میخواید از ما تا ما همونطور شما رو خدمت کنیم. ما اینجاییم تا خدمت کنیم. به همه شما تبریک میگم. در یک چنین روز مقدس، روز حاجت ها، دعا کنید برای خودتون و برای این شبکه و تمام شبکه اسلامی، و دعا میکنیم برای همه افراد ثروتمندی که واقعا برای پیشبرد این گونه شبکه ها کمک میکنند.
Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Let's send a loud salawat for Imam Rida alayhi salam. اللهم صل على محمد وآل محمد وعجل فرجه. Thank you once again to our dear sister Zakira Shairoz. Genuinely, your energy is unmatched, and I truly wish you all the best for the future, inshallah. In her honor, please recite aloud salawat ala Muhammadin wa ali Muhammad. I wanted to interrupt this show to give a very, very important announcement. And the announcement is that, alhamdulillah, we've had our first donor for tonight. The amount is $1,000, and it's in the name of Brother Kalbi, Ali, Najarali, and family. So please, in his honor and the honor of Imam Rida alayhi salam, please let's recite aloud salawat ala Muhammadin wa ali Muhammad. That's right, we inshallah would encourage the donations to come through. There are, you might be asking the question, how do I donate? Apologies, I didn't actually mention this from the start, but on your brochures, there should be a QR code. That QR code will take you directly to the website, and that's the way you can donate. You can donate in any currency that you like, whichever you feel comfortable with. But inshallah, I encourage you to look for the QR codes on those brochures. Don't worry, it's not the black and white documents yet. We'll get to that stage hopefully later on. But the QR codes will take you directly to the channel's website, and that's exactly where you can be able to donate. Before I move on to the next... Oh, they've got it on the screen, yes. For our dear viewers as well, watching from all around the world, the ability to donate is on the screen as well. Sister Zakira mentioned Imam Rida alayhi salam in such a unique and amazing way. One of the things, or one of the aspects of Imam Rida's life that I'd love to kind of share with you in a poetic form, and I'd really like you to focus on the wordings here. The wordings, right? Allah, in His mercy, had set a condition. Allah, in His mercy, had set a condition. Allah then gave this as a trust to Jibreel. Jibreel had then brought down this revelation. Jibreel left it in the hands of Muhammad. Muhammad, he tried to teach it to his nation. Muhammad then asked to guard over it. No? Ali. Ali proved necessity of its function. Ali left it written on his shroud for Hassan. Hassan, for guarding this, faced hatred and friction. Hassan left it lodged in his coffin for Hussein. Hussein, for this trust-inspired revolution. Hussein wrote it in blood, left to speak it Sajjad. Sajjad showed it could be used for prayer's ascension. Sajjad transformed it into knowledge for Baqir. Baqir proved by teaching it you can bring action. Baqir built its very foundation for Sadiq. Sadiq reshaped the world just with its reflection. Sadiq reflected it to the mind of Kazim. Kazim spread it far, even under detention. Kazim spread it far, even under detention. Kazim, imprisoned, managed to give it to Rida. Now, Rida, when on him was all mind and attention. Rida, when on him was all mind and attention, he was asked to give them something of salvation. Then he gave them this trust, a golden narration. A golden narration which said, given to me from Kazim, reflected to Kazim from Sadiq, built for Sadiq by Baqir, given as knowledge to Baqir from Sajjad.
Given to me from Kadhim, reflected to Kadhim from Sadiq, built for Sadiq by Baqir, given as knowledge to Baqir from Sajjad. Sajjad spoke it from the blood of Hussein. Hussein removed it from the coffin of Hassan. Hassan took it from the shroud of Ali. Ali was told to guard it by Muhammad. Muhammad was given it by Jibreel. Jibreel sent it as a trust from Allah that he who believes in God and Muhammad is saved. He who believes in God and Muhammad is saved if you accept the conditions of Muhammad and the sons of Muhammad. Salawat. There is a short video, inshallah, which I'd like to bring your attention to. But before that, before we go on to the video, I'd like to welcome what's going to happen after the video. And inshallah, as you all know in attendance, and those of the viewers from at home, one of the absolutely phenomenal and unique attributes of the channel is that they are the only English channel that has 24 hours live access to the holy city of Karbala. Truly, as the motto or the slogan explains, Imam Hussein TV's your gateway to Karbala. Of course, being your gateway, my dear brothers and sisters, we have gone one better. We are massively excited and lucky to be joined by Mustafa Al-Khatib from the holy city of Karbala. So before we welcome him, we're going to show a very, very short video, and then inshallah you'll be live with Mustafa in Karbala, inshallah. But before that, let me hear a loud salawat ala Muhammadin wa ali Muhammad. As lovers of the Ahlul Bayt, we all have an inclination to the epitome of love. When we rejoice, when times are hard, whatever stage of life we are in, we all yearn to be in one special place. We all wish to visit the blessed shrine of Imam al-Hussein in the holy city of Karbala. Not all of us have the blessing to visit the shrine of Imam Hussein, but there is still a way to experience the sights and sound of the blessed land of Karbala in the comfort of your own homes.
case, none of you were in Toronto, were in this gala, and were invited by Imam Hussein TV channel. Why do I say that? Because right now, those who are helping and supporting Imam Hussein TV channel, they are giving something which already exists in their hearts, in their souls. Yep. There is a logic statement that says you can't get blood out of the stone. In Arabic means فاقد الشيء لا يعطي. So right now you and lots of other respected viewers who are watching this live show from Karbala, those who have helped and contributed to Imam Hussein alayhi salam TV channel and have shared and donated to Imam Hussein TV channel, they have done this because they love Imam Hussein alayhi salam. They feel themselves a part of this community. And now, as I'm standing here and opening this gateway in front of you to make it possible for all of you to be Za'ir of Imam Hussein alayhi salam from thousands of kilometers away, I'm sure that all of you have got Karbala in your heart. So, if you're ready, if you feel that your heart is beating for Imam Hussein alayhi salam, let me invite all of you to be Za'ir of Imam Hussein alayhi salam, to spend your time with Imam Hussein alayhi salam. I know that you are far from Karbala physically, but I'm sure right now your hearts are here with me. So would you do me a favor? Would you all stand up as we are all going to say a humble salam to Imam Hussein alayhi salam, and just stand towards the holy shrine of Imam Hussein alayhi salam and follow me saying salam to Abu Abdullah al-Hussein alayhi salam. السلام عليك يا مولاي يا أبا عبد الله. السلام عليك يا مولاي يا أبا عبد الله. السلام عليك يا ابن رسول الله. السلام عليك يا ابن أمير المؤمنين وابن سيد الوصيين. السلام عليك يا ابن فاطمة الزهراء سيدة نساء العالمين. السلام عليك وعلى الأرواح التي حلت بفنائك. عليك مني سلام الله أبدا ما بقيت وبقي الليل والنهار، ولا جعله الله آخر العهد مني لزيارتكم. السلام على الحسين وعلى علي بن الحسين وعلى أولاد الحسين وعلى أصحاب الحسين. As I'm standing here in front of the holy shrine of Imam Hussein alayhi salam, and all of the respected guests there in Toronto are saying their humble salams to Imam Hussein alayhi salam, I would like to turn around towards the holy shrine of Abu al-Fadl Abbas alayhi salam. باب الحوائج قمر بني هاشم كفيل زينب قاطع أيادي الأشرار ورقاب الكفار، قطيع الكفين حامل لواء الحسين كفيل زينب عبد الصالح أبا الفضل العباس عليه السلام. Let's all together aim our hearts towards the holy shrine of Abu al-Fadl Abbas alayhi salam. Let's all together remember what happened in the day of Ashura, once Imam Hussein alayhi salam told his brother, "O Abbas, kids are thirsty. I want you to bring them water." Abu al-Fadl Abbas alayhi salam, the bravest warrior
in the field of Karbala said, yes, Mawla. He never stood against his brother. He never stood against his Imam. And he was all the time humble and respectful to his brother. And we learn how to respect our Imam and how to obey him by aiming our hearts towards Abu al-Fadl Abbas alayhi salam. So let's all together send our humblest salams to Abu al-Fadl Abbas alayhi salam. Assalamu alayka ya qamar bani Hashim. Assalamu alayka ya saqi al-utasha. Assalamu alayka ya bab al-hawaij ila Allah. Assalamu alayka ayyuha al-abd al-salih المطيع لله ولرسوله ولأمير المؤمنين والحسن والحسين. السلام عليك يا كفيل زينب. Yes. Ya Abu Abdullah, standing here in Bain al-Haramain, I'm all confused. Where to look first? Towards your holy shrine, but I know you are sleeping with your little son Ali al-Asghar. Your son Ali al-Akbar. And all those companions who were the best companions ever. Or to turn around and look at the holy shrine of Abu al-Fadl Abbas alayhi salam, Qamar al-Ashira. Ya Abu Abdullah, Ya Hussein, we promise that at Imam Hussein TV channel, we will bring Karbala to the houses of all the Shia Muslims all around the world. And Ya Hussein, you know, this is not something we can do by our own. And, you know, Ya Hussein, we have heard and we believe that there is a heat in the heart of all the mu'mineen and mu'minat because of you, which never cools down. So, by that heat that you have inside the heart of mu'mineen and mu'minat, we ask you to guide the mu'mineen and mu'minat to help us, to be beside us and help the whole world know you better. We believe that Imam of our time, Sahib al-Zaman, Ajjallah Ta'ala Farajahu al-Sharif, when he appears, he introduces himself by the name of Imam Hussein alayhi salam. So, what we are doing is not only for Imam Hussein alayhi salam, it's first of all for all the Imams, and it is mainly focusing for the reappearance of Imam of our time, Sahib al-Zaman, Ajjalallah Ta'ala Farajahu al-Sharif. Nobody says that, how can I help such a great
media group. 5 channels, 6 channels, 5 languages. My share is nothing. But don't forget that a penny to save is a penny to earn. So if I pay something, even if that's a small amount of money, drop by drop, they will gather together and they will become a sea of love, which will wash all the impurity, all the satanic ideas out of the minds of Shia Muslims all around the world. And as my dear brothers and sisters said, for sure what we can do for our children is the greatest thing we will be proud of at the day of judgment. So, dear brothers and sisters, respected guests in Gala dinner in Toronto, I would like to welcome all of you to Karbala. I would like to tell you that here in Karbala, we are working 24/7 just to make it happen, just to bring Karbala to the houses of all the mu'mineen and mu'minat all around the world. And this is not the end of the story. We are here to introduce Imam Hussein alayhi salam and the virtue of Ahlul Bayt salawatullahi wa salamu alayhim ajma'een to the whole world. So no one be there without knowing who is Hussein. My dear brothers and sisters, respected guests from all around the world, anytime that you come to Karbala, you are welcome to be here in this studio. And where we are here right now is a humble place for those hearts who are willing to serve Imam Hussein alayhi salam. And I'm sure that Imam Hussein alayhi salam indeed will bless those hearts who have tried to contribute with this channel. Ya Hussein, Ya Aba Abdullah, you are the greatest Mawla ever. I would like to finish my time by one sentence where the Holy Prophet Muhammad, peace and blessings be upon him, read once he was sent or he was taken to Mi'raj. The Holy Prophet Muhammad, peace and blessings be upon him, himself sees that on one side of Arsh it is written Hussein Misbahu Hudan wa Safinatu Najat. Hussein is Ark of Salvation and the torch of saving. Ya Hussein, we are here to serve you. We are here to be a part of this ark and to serve those who would like to be in this ark. Please accept us and make us all the time be at your service and service of those who love you. Thank you, dear brothers and sisters. Thank you for being with us and contributing with Imam Hussein TV channel, and Labbaika Ya Hussein. When a person cries for Imam al-Hussein, this tear that comes out
front of the eye is an expression of the love and the mahabba and the mawadda for Imam al-Hussein, which is in the heart. Therefore, the tear is an expression of this firmly deep-rooted love that lies in the heart. Allah subhanahu wa ta'ala has made the emotion of love so powerful in that if it is manifested through a tear, this tear has the potential to cause revolutions that will cause earthquakes and bring the thrones of the tyrants crashing down to ash and dust. Please can I hear Allah salawat ala Muhammadin wa ali Muhammad. I'm sure you'd all agree with me that that live segment from Karbala was powerful. I could see the emotions in people's faces. I could really feel like the hearts and the minds of the people here were actually transferred to the land of Karbala. So it shouldn't, I don't know if it comes as a surprise to you or a shock, but this happens every single day, live from Karbala on the channel, on Imam Hussein TV, every single day. So anytime you feel like you want to tether your heart towards Imam Hussein alayhi salam, just go online, go on your TV, and that's what you will find, inshallah. So many thanks to Al-Hajj Mustafa Al-Khatib that gave us that really, really powerful rendition from Bain al-Haramain, Imam Hussein alayhi salam, and Abil Fadl al-Abbas. I do have some on a lighter note. هر وقت بخواید به آقای امام حسین علیه السلام سلام بدید، شبکه امام حسین علیه السلام آماده است تا سلام شما رو به آقای حسین علیه السلام برسونه. $500. So that was the Kalbi Ali Najrani family. They've upped their donation to 1,500. So please, in his honor, recite Allah salawat ala Muhammadin wa ali Muhammad. خانواده نجرانی $1,500 به شبکه امام حسین علیه السلام کمک کردن و به همین خاطر صلوات می‌فرستیم برای سلامتی آنها. خبر بعدی اینه که $5,000 توسط سرکار خانم سریا و تندوست به شبکه امام حسین علیه السلام کمک شد و برای سلامتیشون هم صلوات می‌فرستیم. And on that lighter note, we are drawing nearer to the end of the program, brothers and sisters. But we still have a few surprises. Don't worry. ما هنوز اگرچه داریم به آخرای برنامه نزدیک میشیم، ولی هنوز چند سورپرایز برای شما داریم. Foremost, I welcome onto the stage. I'm very excited to announce our next performance. A man who has been reciting for the دوست عزیزمون و برادر بزرگوارمون خادم اهل بیت رو به پشت تریبون دعوت می‌کنم، کسی که سخنرانی‌های زیادی راجع به اهل بیت علیهم السلام داشته. مطمئنم شما برنامه‌های ایشون و سخنرانیشون رو دیدید. Viewers and also the guests here in Toronto, Canada. More recently known, actually, if you've been watching the Shia Voice, more recently known for certain phrases like "stay in your area," "khama" or "throat," as کسی که توی برنامه‌های مختلف اجرا داشته. برنامه "Play in your area." Habibi, I give you a chance. Habibi, I give you a chance. And last but not least, this show is made for you, Habibi. Please welcome Nazar al-Qatari wa salawat ala Muhammad wa ali Muhammad. نزار قطری رو به پشت تریبون دعوت میکنم. السلام عليكم ورحمة الله. تقبل الله طاعتكم. الله يسلمكم ويحفظكم بالعربي وبالانجليزي شو اتكلم؟ واو ريلي ها؟ فارسي عربي I think السلام عليكم ورحمة الله is in all language. السلام عليكم ورحمة الله. حبيبي السلام عليكم ورحمة الله. عليكم السلام. ايه هاي يعني منتظر جواب. صلوا على محمد وآل محمد.
You know, they told me 20 minutes, which I think, and if I know that I'm here for 20 minutes, I could send by WhatsApp from London why I'm here. Wallah al-Azim, you let me come from London to here for 20 minutes reciting. I think that's only warming up. 20 minutes تسخين. صحيح ولا لا؟ صلوا على محمد وآل محمد. خب من از لندن تا اینجا اومدم که فقط 20 دقیقه صحبت بکنم. ظاهرا به من گفتن 20 دقیقه فقط برای گرم کردن خوبه. بنابراین با صدای بلند از حاضرین درخواست میکنه که صلوات بفرستن تا انشالله برنامه خودشون رو شروع بکنن. مداح اهل بیت آقای نزار قطری. بعد أيها المرتضى يا علي الرضا، أيها المرتضى يا علي الرضا، أنت إمامي خير الأنام. أيها المرتضى يا علي الرضا، أيها المرتضى يا علي الرضا، أنت إمامي أنت إمامي. أيها المرتضى يا علي، أنت إمامي أنت إمامي. زاهرا لم تزل أنت شمس الأمل، تهدي البرايا نحو السلام. قد دعوت الورى نحو أم القرى، ونحن جئنا نحو المرام. أيها المرتضى أيها المرتضى يا علي الرضا، أنت إمامي أنت إسلامنا، أنت قرآننا، وأنت طه يا ابن الكرام. يوم ميلادكم كل أعيادكم، يوم ميلادكم كل أعيادكم، بها ابتشرنا رغم اللئام. أيها المرتضى يا علي الرضا، أنت إمام أنت إمامي. فرحتي ها هي أحرف زاكية، فرحتي ها هي أحرف زاكية، يغنيك شعري عن ابتسامي. عيدكم عيدنا عيدكم عيدنا، فيه ترديدنا بآي قدس تبدي غرامي. أيها المرتضى يا علي الرضا، أيها أنت إمامي. يا غريبا سكن أرض طوس وطن، يا غريبا سكن أرض طوس وطن، غرست غرسا للآن نامي. أين من غربك أين من عذبك، أين من غربك أين من عذبك، زالوا جميعا وأنت سامي. أيها المرتضى يا علي، يا غريبا سكن أرض طوس وطن، يا غريبا سكن أرض طوس وطن، غرست غرسا للآن نامي. أين من غربك أين من عذبك، أين من غربك أين من عذبك، زالوا جميعا وأنت سامي. أيها
أنت إمامي سر کوه بلند فریاد کردم علی شیر خدا را یاد کردم علی شیر خدا را یاد کردم و این جوابک سر کوه بلند Stop. Am I in Afghani center? Huh? يعني this قصيدة is very famous in أفغان. خلونا نطلع النظارة وأعصب عليكم شوية. ها؟ حبيبي play in your area. من دارم در افغانی میخونم. حالا اون عربی بود. الان که افغانی شد. همه هم افغانیا دستشون بالا. افغانیا ماشاءالله کل افغانی. خب دست پایین خوجه دست بالا. واویلا عراقیا دست بالا. No, عراقیا but not Imam TV stuff. Imam Hussein TV stuff. Please. قطري only. سر کوی بلند فریاد کردم علی شیر خدا را یاد کردم علی شیر خدا سر کوی بلند فریاد بعد علی شیر خدا را یاد کردم علی شیر خدا ای شاه مردان علی شیر خدا ای شاه مردان دل ناشاد ما را شاد گردان دل ناشاد ما را شاد گردان سر کوی بلند بعد سر کوی بلند بعد علی شیر ای علی شیر خدا دردم دوا کن علی شیر خدا دردم دوا کن مناجات مرا پیش خدا کن مناجات مرا پیش خدا کن سر کوی بلند فریاد بعد خدا را یاد کردم So far good, alhamdulillah. Inshallah we recite again Qasida for Imam al-Hussein alayhi salam because the TV is called Imam Hussein TV. Yeah, we have to recite something for Imam Hussein as well. خب ما باید برای آقا امام حسین علیه السلام هم بخونیم چون برای شبکه امام حسین علیه السلام و همه اینا که خوندیم فعلا برای گرم شدن بود.
خب روش کف زدن با اتفاق باشه. ما شاء الله ما شاء الله. But you didn't eat very well yesterday. Yeah? هويتك يا ابو اليمه هويتك لقيتك وسط قلبي لقيتك اي هويتك يا ابو اليمه هويتك لقيتك وسط قلبي لقيتك حسین آرام جانم حسین روح روانم حسین آرام جانم حسین روح حسین روح ما تردون فارسي ماكو ما تحبون فارسي ما انا مختار فارسي لان حسين آرام جانم ايفن اردو ولا بولتا حسين آرام جانم کیا بولتا اردو زبان کیا بولتا حسین آرام جانم حسین روح روانم بولتا اور نہیں بولتا لا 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 wait that's for end والله for end والله لا حبيبي that's for end والله for end حبيبي يا حبيبي you حبيبي don't burn everything حبيبي wait just wait play in your area حبيبي جواب حسين آرام جانم حسين روح روانم مدين آسودار من ندارم برمیگردم عصبانی نکنید ولا برمیگردم ترى هسه ارجع لا تعصبوني حسين آرام جانم حسين روح روانم بعد شنو يا معود ها هويتك يا ابو اليمه هويتك لقيتك وسط قلبي لقيتك هويتك يا ابو اليمه هويتك لقيتك وسط قلبي لقيتك حسين آرام جانم حسين روح روانم حسين آرام جانم حسين آرام جانم حسين روح روانم حسين به زهرا و علی نور دو عینی تو محبوب رسول ثقلینی به زهرا و علی نور دو عینی تو محبوب رسول ثقلینی همه عالم شده محتاج لطفت که کشتی نجات عالمینی امیرم تویی نعم الامیرم الهی تو صحن تو بمیرم امیرم تویی نعم الامیرم الهی تو صحن تو بمیرم عجب قدر و جلالی ولا غيرك حلالي عجب قدر و جلالی ولا غيرك حلالي حسین آرام جانم حسین روح روانم حسین آرام جانم حسین روح روانم دلم تنها به ذکرت منجلی شد جنون از عشق نابت ازلی شد بنازم بر همه شاهان عالم دلم تنها به ذکرت منجلی شد جنون از عشق نابت ازلی شد بنازم بر همه شاهان عالم چی؟ بنازم بر همه شاهان عالم که ارباب
حسین ابن علی شو که اربابم، حسین ابن علی شد گدایت شدم عمری گدایت شده قبله‌ام کرب و ولایت گدایت شدم عمری گدایت شده قبله‌ام کرب و بلایت مرا صبح وصالی ولا غیرک حلالی حسین آرام جانم حسین روح و روانم بعد جواب نیست حسین آرام جانم حسین روح و روانم حسین روح و روانم حسین آرام جانم علی شاه علی ما علی را علی شاه علی ما علی را علی نصر من الله علی زمزمه هر دل آگاه علی حسن حصین است علی عین یقین است علی ماء المعین است علی حبل متین است به کوری دو چشم دشمنانش فقط حیدر امیر المؤمنین است فقط حیدر علی شاه علی ما علی را علی شاه علی ما علی را علی نصر من الله علی زمزمه هر دل آگاه علی حسن حصین است علی حبل متین است علی عین یقین است علی ماء المعین است به کوری دو چشم دشمنانش فقط حیدر امیر المؤمنین است علي الروح علي اللوح علي بلسم للجروح علي الجود الرسا فوق فلك نوح علي النفس طاها به الله تباها نفيس لا يضاها حباه الله جاها علي طعيد جبريل علي طير الأبابيل علي تنزيل تأويل علي توراة إنجيل ومنذ الذر والله القدير أمير حيدر نعم الأمير بكوري دو چشم دشمنانش فقط حیدر علی کاشف هر غم علی برهم مرهم علی کاشف هر غم علی برهم مرهم علی ذکر لب عیسی ابن مریم علی هستی خاتم علی باعث آدم علی برگ برات همه خلق از آتش و جهنم علی اصل وجود است علی روی سجود است علی معدن جود است علی آب خلود است به کوری دو چشم دشمنانش فقط حیدر بعد علي علي مولا علي علي مولا علي علي مولا علي حب علي فوز الشيعي غدا فامدد لي في يوم حسابي يدا إن صلاتي ثم صيامي إذا لم يشفع لي حيدر ضاعت سدى يشهد ربي أن بروحي له حبا دوما قلبي فيه شدا صهر الهادي أنت مرادي علي صهر الهادي أنت مرادي علي علي مولا علي علي مولا بعد علي علي
وجه خدا و دست خدا بر زمین، ولایت او بود تمامی دین. گفت خدا در روز قدیر این چنین، که بعد احمد علی بود جانشین. روز قیامت شفیع ما می شود، نخ عبای علی حبل المتین. شفیع محشر ساقی کوثر علی، شفیع محشر ساقی کوثر علی، علی علی مولا. بعد علي ها مستعد؟ قالوا الرابع قلنا الأول. والله روافض بعد قالوا الرابع قل نص عنه في القرآن نزل، تمت فيه النعمة من ربنا والدين بفضل الكرار اكتمل. فاسأل عنه الليل وسوح الوغى، أفهل كان مثل علي بطل، أفهل كان مثل علي بطل. والقيادي عند الجهاد علي، علي مولى. بعد علي مولى. هلا بيت الدعاء، بيت الأخير. سألوا قلبي أي نزيل به، سألوا قلبي أي نزيل به. قال حبيب لا يشبهه أحد، حفرت في الشريان حروف اسمه، حفرت في الشريان حروف اسمه. فهو قريب مهما عني ابتعد، عين لام ياء ملأت دمي، عين لام ياء ملأت دمي. ليوزعها في أنحاء الجسد، فإذا ما أعدائي جرحت يدي، سال ولائي فوق دمائي مدد. ليش؟ هو ينجيني يوم الدين علي، يا الله هو ينجيني يوم الدين علي، علي مولى. علي مولى. علي مولى علي. بارك الله بك. Thank you. أنا I ask this side. Respect. You are our sisters, our mother. Now the microphone is better than before. Can you do it again? Habibi, what are you doing? Mixer. So I respect, with respect, sisters and mothers. Just very loud clap for gentlemen, please. Habibi, do you think I leave you? Yallah. You think I leave you, huh? Look. I heard that Canada's people, I mean, man, is scared of their wife, but I didn't know this much. Very loud for me. I mean, clap for me.
But from me and the team here at Imam Hussein TV, Assalamu alaikum wa rahmatullah wa barakatuh. Now, a lot goes into producing the shows that you love here on Imam Hussein TV. Maybe half an hour for you, but it's hours for us. We have many factors to consider when producing our shows. یک ساعت یا نیم ساعت برنامه ولی برای ما ساعتها زمان میبره تا بخوایم برنامه رو آماده بکنیم. چندین ساعت برای فیلم برداری، چندین ساعت برای ادیت و ویرایش فیلم و چندین ساعت برای رندر کردن برنامه ها زمان لازمه تا یک برنامه نیم ساعته یا یک ساعته برای پخش حاضر بشه. What is the I Am Husseini show? Well, it's a show that provides you, the dear viewers, a gateway, a window, a pathway, whatever you want to call it, to visit Imam al-Hussein alayhi salam and Abul Fadl Abbas alayhi salam. راجع برنامه آیا هم حسینی توضیح میدم که این برنامه It is a show which entails with پنجره به سمت کربلا برای بینندگان باز می‌کنه. این برنامه احکام هست که به زبان انگلیسی My show is Her Thoughts, which is a show featuring a rotating panel of female presenters discussing a range of topics from a برنامه‌های مخصوص بانوان در شبکه امام حسین علیه السلام. It tries to bring the community together to continue engaging with the masa'ib of Ahl al-Bayt alayhim. برنامه‌هایی که در رابطه با مسائل و and directing and producing documentaries for the Imam Hussein شاعر اهل بیت علیهم السلام هست. So the late night show is essentially it's a talk show. I had guests all the way from self-development experts, media experts, sales directors. My show, live in London, it needs no introduction, with world-renowned scholar Dr. Sayyid Amar Naqshbani. Sometimes it's difficult for us to do برنامه‌های مختلف به زبان انگلیسی رو می‌بینید که در شبکه امام حسین به زبان انگلیسی تولید میشه و برای بینندگان عرضه میشه. One of the main difficulties which we come across is getting female participants to participate on the show. After the show, when we get the emails coming through from the women in our society, in our community, and it really shows us that women relate more to a female speaker. Among some of the difficulties, I'd say, is the late nights, with a pretty hectic schedule for all the reciters who have probably come from one or two majalis beforehand. Sometimes you just have this magical moment where the reciter says a line that connects and lets you release all of that emotion, which helps you connect with Aba Abdullah and therefore with Allah subhanahu wa ta'ala. I filmed these documentaries during COVID. That always stays with me because I think that was a difficulty that I thought I will face, yet I think Imam al-Hussein salamullahi alayhi opened so many doors and made everything so easy for me. How much can we laugh and joke on an Islamic channel, especially when the channel is associated to Imam Hussein alayhi salam? But the best part of the show is actually, it's the fun part of it. So that's the games. The best thing about this show, you can actually speak and discuss and actually voice their opinions and questions to Dr. Sayyid Amar Naqshbani. We've come so far, yet still have so much more to achieve. Support us so that we can support your children in bringing them more knowledge and content, because Imam Hussein TV is your gateway to Karbala. بسم الله الرحمن الرحيم والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. صلى على محمد وآل محمد. First and foremost, before I welcome the next segment of this show, please.
Okay, a couple of introductions really first before I get to the crux of the topic. خب قبل از اینکه شروع کنم چند موضوع رو معرفی کنم. اولا میخوام از مجموعه افغانیان تشکر بکنم چون ارتباط خیلی نزدیکی با اون دارم و سالانه گذشته و در سالیان سال محرم های بسیار بیادماندنی که ما با این برادران داشتیم و شب‌های بسیار با احساس و روحانی رو در همین مکان برگزار کردم در حضور برادران افغانستانی و یادم هست روی منبر نشسته بودم و چراغ‌ها همه خاموش شد و دقیقاً یادم میاد اون لحظه که داشتم در مورد جنگ حدیبیه و مدینه صحبت می‌کردم و ناگهان همه چراغ‌ها خاموش شد. But I know it must have been but the beauty of it that night. زیبایی اون شب این بود. The beauty of it was how everybody took out their phones. همه موبایل هاشون رو گرفتن و لامپ و چراغ‌های موبایلشون رو روشن کردن و شروع کردن هر کدوم از افرادی که در مجلس حضور داشتن به زبان خودشون نوحه و قضایی برای آقا امام حسین السلام انجام دادن. بنابراین من میخوام واقعا تشکر بکنم از مجموعه افغانی های شیعیان افغانی که اینجا هستن. Who now has become vice president. Where is he? Na'mat? Where is Na'mat? There you go, the guy sitting behind the screen there. He's now vice president. Okay, so you know how delicate I am with volume, sound, and making sure my recordings are done properly. Can you imagine his face one night when I finished the majlis, gone to my car, he sat in the car and he said, Salam Sayyid, I'm like, wa alaikum salam. He said, I got some bad news. He had pressed the wrong button and the majlis was lost. You've seen that look I sometimes give while I'm on stage midway through a lecture when the eyebrows go up. That was the look I gave him. And that poor guy, در مورد یکی از خاطره های خودشون در مورد ضبط برنامه‌هاشون صحبت میکنه که شخص که مسئول ضبط یکی از برنامه‌هاشون بوده به صورت اشتباهی دکمه اشتباهی رو فشار داده و اون برنامه ضبط نشده و خاطراتی از برنامه‌های قبلی با دوستانشون رو دارن شرح میدن و راجعشون صحبت میکنن. Round of applause for both of them, please. Okay, so on a night like this, the most important thing about tonight is not me. Believe it or not, it's not even Nazar, although he thinks it is. And it's not the channel, but rather the most important thing about tonight is the celebration of Imam al-Rada alayhi salam's life. That's the reality. Imam al-Rada alayhi salam trumps all that we're going to be مهمترین مسئله که امشب هست من نیستم، شبکه نیست و این جمع ما هم نیست، بلکه میلاد آقا امام رضا علیه السلام هست و هدف ما این هستش که ما اینجا هدف است که ما اینجا به خاطر جمع شد، به خاطر اهل بیت، به خاطر امام حسین، به خاطر امام رضا علیه السلام و وظیفه امام شبکه امام حسین علیه السلام هست که این برنامه ها رو و معرفت اهل بیت رو به جهان مخابره بکنه. امشب میخوام شما رو به یک سفری ببرم، سفر راجع به زندگی آقا امام رضا علیه السلام و اینکه چجور آقا امام رضا علیه السلام به شبکه امام حسین علیه السلام اطاعت پیدا بکنه. اول از همه امام رضا علیه السلام شخصی است که مهاجرت کردند و فرزند کسی هستند که مهاجرت کرد
آقای امام رضا علیه السلام اهل مدینه هستند، ولی پدر ایشون آقای امام کاظم علیه السلام به بغداد تبعید شدن و بعد بنابراین امام رضا علیه السلام So Imam al-Rida alayhi salam, migrant, son of migrant, father, مادر ایشون هم اصل شمال افریقا بودن، مادرشون از آفریقا به مدینه و بعد از مدینه به بغداد مهاجرت کرده، در حقیقت تبعید شده بودن و آقای امام رضا هم از مدینه به مرو مهاجرت داده شد. If I look at myself, I look at Mullah Ali, I look at Amir, و شبکه امام حسین علیه السلام هم به همین ترتیب افرادی که به جاهای مختلف مهاجرت کردن رو دور هم جمع میکنه مثل یک خانواده. و این شبکه هم شبکه نیست که همینطوری در لندن به وجود اومده شده باشه. این شبکه هم از مجموعه از افراد تشکیل شده که اصالتا اهل عراق و ایران و جاهای دیگه بودن و به لندن مسافرت یا مهاجرت کردن. ارتباطی که ما و شباهتی که ما با اماممون داریم به این طرف است و این باعث شرمندگی نیست، بلکه در حقیقت نزدیکی است که ممکن با اماممون داشته باشیم. دوم مطلب زمانی که امام رضا علیه السلام از مدینه به خراسان و مشهد مهاجرت کرد این بود که حضرت تلاش کردند تا به بهترین نحو آموزه های اهل بیت رو در اون منطقه نهادینه کنند. اگر نگاه کنیم در ابتدا آقا رضا علیه السلام چقدر دوست و شیعه در مشهد داشت. تعداد زیادی دوست و شیعه توی مشهد داشت، ولی آقا رضا علیه السلام شرایط رو درک کردن و بهترین شرایط رو در مشهد و در مرو ایجاد کردن. حضرت با مهاجرتشون و آمدنشون به مشهد دین در تشیع رو اونجا تأسیس کردن و پای گذاری کردن. I love it when all of you gather and discuss our affairs. Rahimallah man ahya. Now, Imam al-Rida alayhi salam therefore on the second level what does he do? در دوم مرحله آقا امام رضا علیه السلام با مهاجر خودشون تعالیم اهل بیت در منطقه پایه نهاد. شبکه امام حسین علیه السلام به همین طریق از کشورهای مختلف مردم اومدن به لندن. این به این معنی نیست که این افراد فقط اومدن اینجا تا زندگی خودشون رو بگذرونن، بلکه اومدن تا پیام اهل بیت رو در این مکان مستقر بکنن و به جهان هم مخابره بکنن. تا الان چقدر برنامه از شبکه امام حسین علیه السلام دیدید؟ چقدر برنامه مستند از شبکه امام حسین علیه السلام به جهان مخابره شده؟ و این دومین شباهت شبکه امام حسین علیه السلام با آقا امام رضا علیه السلام است. سومین شباهت آقا امام رضا فقط آموزه ها رو پایه‌گذاری نکردن، بلکه به آموزه ها روح و به روح دادن و با گفته خودشون که خدا رحمت کند کسانی که زنده کند موضوع ما و تعالیم ما. و کاری که امام حسین علیه السلام میکنه شرایط و آموزه های اهل بیت علیهم السلام رو زنده نگه میداره و زنده میکنه. و هر برنامه‌ای که شما می‌بینید از شبکه امام حسین علیه السلام به نحوی زنده کردن شعائر و امر اهل بیت اسلام و طهارت است. موضوع چهارم آقا امام رضا علیه السلام هیچ وقت نمیتونست کاری که انجام داد رو انجام بده
مگر با کمک کسانی که آماده بودن تا حضرت رو کمک بکنن. خب حالا شما بگید چند نفر از شما بیوگرافی و زندگی نامه حضرت ایوب حضرت نوح علیه السلام رو میدونن؟ کسی نمیشناسه ایوب رو؟ حضرت ایوب. چقدر از شما حسن فرزند محبوب رو بشناسه؟ چند نفر از شما جمیل پسر دراج رو میشناسه؟ کسی نمیدونه؟ چیز نمیدونه؟ چند نفر از شما در مورد محمد پسر بنی عمر چیز میدونه؟ خب یک نفر در بین 400 نفر ظاهرا اون رو میشناسه. این افراد رو چه کسی میشه؟ چند نفر ابن شبیب رو میشناسه؟ چند نفر از شما راجع به احمد بازنطی میشناسه؟ چرا این افراد آنچنان شناخته شده نیستند؟ چون چون اگر شما تعالیم اهل بیت علیهم السلام رو زنده نکنید، یاران و اصحاب اهل بیت هم شناخته نخواهند شد. حبیب مظاهر رو چند نفر از شما میشناسید؟ مسلم بن عوسجه، حر بن یزید رو چند نفر از شما میشناسید؟ انس بن حارث، عابس شاکر رو چند نفر میشناسید؟ زهیر بن قین رو چند نفر میشناسید؟ میبینید دستاتون رو میبینید بالا میره. به خاطر چی؟ احمد بازنطی، حسن فرزند محبوب، ریان صلح، ریان شبیب. Because we neglected knowing who ensured Imam al-Rada became Imam al-Rada. چون ما این افراد رو نمیشناسیم، چون ما اینها رو یاد نکردیم. کسی امام رضا علیه السلام رو نمیشناخت اگر این اصحاب دور تا دور بر آقای امام رضا علیه السلام نبودن. Who are Ashab al-Ijma'? These are people, when you see their names in a hadith, according to some scholars, put a tick on that hadith straight away. The likes of Muhammad bin Abi Umar are huge figures. These figures, Imam al-Rada's teachings would never have spread were it not for them. Imam al-Rada is not a one-man show. Imam al-Rada, like آقا امام رضا علیه السلام همچون آقا امام صادق علیه السلام نیاز به یارانی داشته و همینطور شبکه امام حسین علیه السلام هم یک شبکه یک نفری یا یک شبکه نیست که به تنهایی بتونه همه کاری رو انجام بده. نه، نیاز به همراه و نیاز به یاور داره. Without the work of Hassan Nawab, without the work of Said Murtada, without the work of Mustafa Akhund, without the work of Muhammad Fahad, without the work of all these people, Muhammad Rada Ma'ash, all of these people who behind the scenes no one sees in Shahr Ramadan. COVID, when everybody شبکه امام حسین علیه السلام همینطور موقعی که کرونا پخش شده بود، اگر نبودن فعالیت و همکاری کسانی که برنامه‌های مختلف تولید می‌کردن، کسی نمیتونست برنامه‌ای داشته باشه. کسی نمیتونست برنامه‌های راجع به اهل بیت رو از شبکه امام حسین علیه السلام ببینه. And I may not be talking about Canada, by the way. I'm giving you an example of London. Do you know who turned up for me when I was giving lectures in Shahr Ramadan? When everybody was guarding themselves in their houses. During COVID, I went to the studio of Imam Hussein TV. You all saw those lectures that year. زمانی که همه به خاطر کرونا در خانه‌هاشون بودن، البته هرچند به خاطر زمان کرونا رستوران‌ها بسته نبود، ولی توی اون شرایط ما به استودیوهای شبکه امام حسین علیه السلام می‌رفتیم و برنامه‌های رو تولید می‌کردیم. And our good friend, Mustafa Akhund, who's not here with us today, inshallah, God blesses him with real paperwork soon. They were the ones who were behind the scenes.
آقا امام رضا علیه السلام، احمد بازنطی، جمیل دراج و یاران دیگه‌ای داشتن که ایشون رو کمک میکردن تا به این ترتیب کلام آقا امام رضا علیه السلام در جهان منتشر شد. و به همین ترتیب شیخ امام حسین علیه السلام هم سعی میکنه تا فرهنگ اهل بیت رو منتشر بکنه. ولی متاسفانه برخی از افراد هستن که یک مبلغ اندک رو برای شبکه بخوان مصرف بکنن سختشون میاد و براشون سخته، در حالی که اگه بخوان به یه رستوران برن خیلی راحت مبالغ بسیار زیادی رو توی رستوران صرف میکنن. بنابراین شما یاران و همراهان و همیاران شبکه امام حسین علیه السلام هستید و اگر به خاطر شما نباشه و اگر کمک شما نباشه این شبکه نمیتونه به مسیر خودش به سمت جلو ادامه بده. Forget insula, for the love of God. Now when I go to places to recite majalis, I make it a condition that unless I'm meeting the local mayor, unless I'm meeting the priest in the area, unless I'm meeting someone who's a counselor, I'm not interested in coming to the mosque or majalis. Someone says, yeah, but you can come and meet the community. Yes, but I'm just going to preach to the converted. It's going to be me and the same faces over and over again. Imam al-Rida alayhi salam, he had dialogue with the Christians. آقا امام رضا علیه السلام با افراد متفاوتی صحبت کردن، با مسیحیان، یهودیان، هندوها مباحثه داشتن، با مجوس و هندوها و حتی با کافران. آقا امام رضا اصلا فقط با شیعیان مباحثه و صحبت داشتن و با این کارشون آموزه های اهل بیت رو به تمام مردم رسوندن و به همین خاطر شبکه امام حسین علیه السلام هم آموزه های اهل بیت رو فقط بین شیعه ها منتشر نمیکنه و به همین خاطر به زبان های مختلف برنامه تولید میکنه. ما ایمیل زیادی دریافت میکنیم از افراد متفاوت که معرفی میکنن و میگن که ما مسلمان نمیشدیم، ما مثلا از مسیحیت یا از یهودیت مسلمان نمیشدیم اگر برنامه های این شبکه نبود. بنابراین هدف این شبکه چیه؟ آیا هدف این شبکه اینه که فقط برای شیعیان برنامه تولید کنه؟ نه. هدف شبکه این هست که آموزه های اهل بیت رو به تمام انسان ها برسونه. البته فراموش نکنیم که هدایت از طرف خداست، ولی فراموش نکنیم که ما هم وظیفه داریم در این مسیر تلاش کنیم. آقا امام رضا علیه السلام این کار رو میکرد و افرادی که توانایی داشتند رو برای تبلیغ به سمت مردم میفرستند. شبکه امام حسین علیه السلام هم افراد آموزش دیده و افراد توانا رو برای تبلیغ فرهنگ اهل بیت به جاهای مختلف ارسال میکنه و برنامه‌های با زبان‌های متفاوت تولید میکنه. He would push them forward. How many of you know about Da'bal bin Ali al-Khuzai? چند نفر شما دعبل خزاعی رو میشناسید؟ 148 after Hijrah, about 246. Da'bal bin Ali al-Khuzai was a poet. دعبل خزاعی یک شاعر بود و امام رضا علیه السلام در جلوی مردم از دعبل میخواست که راجع به اهل بیت شعر بگو. I see others who themselves have either written poetry or recited poetry. But where was the platform? Sister Shairoz said, where's the platform? The platform is the channel. Imam al-Rida would tell Da'bal bin Ali. Someone could say, Imam al-Rida, why don't you read it yourself? چرا خودشون؟ شاید بعضا بگن که خب چرا امام رضا خودشون یک شعر رو در مدح اهل بیت نیافتن؟ نه، حضرت دعبل رو برای این کار استحقاق معرفی کردن و از اون خواستن که این کار رو انجام بده. شبکه امام حسین علیه السلام همینطور با استفاده از افراد و توانایی متفاوت فرهنگ اهل بیت رو به جهان معرفی می‌کنه. You know when Da'bal bin Ali al-Khuzai finished that poem, Imam al-Rida alayhi salam ordered that 10,000 dirhams be given to Da'bal. Imam, why are you paying? میدونید وقتی که دعبل اون شعر رو راجع به اهل بیت خوند، آقا امام رضا علیه السلام هدیه قابل توجهی به او داد. و چرا امام رضا این کار کرد؟
10,000 درهم به دعبل ابن علی خزاعی داد و میدونست که دعبل هم نیاز به پول برای زندگی کردن داره و اگر من 10,000 دلار بدم به دعبل و دعبل بتونه در مورد اهل بیت صحبت بکنه، این کار درستی هست. در حقیقت این حضرت این پول رو ندادن برای که در حقیقت فقط دعبل خوشحال بشه، نه، در حقیقت این سرمایه گذاری بود که آقا امام رضا علیه السلام انجام دادن. Because us, Al Muhammad, don't want to be people who don't set the example of giving, because without giving, nothing can run. Da'bal was told by the Imam, keep it. دعبل میخواست پول رو به امام برگردن ولی حضرت فرمود نه، پول رو نگه دار، چون ما میدونیم که بدون پرداخت کردن، بدون هدیه حرکتی انجام نخواهد. آیا این سنت اهل بیته که هدیه به دیگران داده بشه، کسانی که راجع به آنها صحبت میکنن، یا این بدعته؟ آیا این یک چیز جدید و اختراع یا سنته؟ آقا امام رضا علیه السلام میفرمایند که این پول رو بگیر. لباس من رو هم بگیر، لباس رو هم بگیر که من با اون نماز و قرآن بسیار زیاد خوندم. خب چرا بعد امام رضا علیه السلام فقط یه قرآن رو هدیه ندادن به دعبل؟ چرا لباس هم به او دادن؟ چون اون لباس لمس شده با اهل بیت و اینجاست که کسانی که میگن سنگ داره انرژی، آب داره انرژی، چطور میتونه پیراهنی که مربوط به امام باشه انرژی نداشته باشه؟ و آقا امام این پیراهن رو به دعبل داد و گفتند فرمودند که هر کار که میکنی هیچگاه عزاداری برای 10 محرم رو فراموش نکن. How many lines does he talk to son of Shabib about Karbala and Imam Hussein? Oh, son of Shabib, if you want to be with us in the highest levels of the heavens, then be happy at our times of happiness and be sad in our times of sadness. When Imam al-Rida says that, he is saying that my sunnah is that my followers in my times of happiness rejoice. I love when Mullah Nazar was saying, clap, clap, clap. There are some I saw in the crowd who were clapping, and then there are others who are hesitant. Am I allowed to be happy and clap? Yes, wallah you are, don't worry. It's all right, there's no kafara for it. Imam al-Rida says, oh son of Shabib, if you want to be with us in the highest آقا رضا علیه السلام فرمودند اگر میخواید با ما باشید در خوشحالی ما خوشحال و در ناراحتی ما ناراحت باشید. ای فرزند شبیب، اگر میخواید گریه کنید برای مصائب آقا امام حسین علیه السلام. The way that Imam taught that, this channel teaches the same. There is no channel like this channel when it comes to Imam al-Hussein, both in name and its message. In name, it's called Imam al-Hussein, so we're following Imam al-Rida's teachings. But in message, in Muharram, draped in black, colors everywhere, people everywhere, remembering Abu Abdullah. So therefore, are there similarities between Imam al-Rida alayhi salam and this channel? I think there's a few there for all of us to take on board. And I think that's why tonight, inshallah, all of us can come together. But I want you to do one thing. When you donate, and I'm about to go around and get some donations right now. When you do donate, say, I donate this. کمک میکنه به شاید که امام حسین علیه السلام با این نیت کمک بکنه که من به نیت امام رضا علیه السلام کمک میکنم. نگید که خب من به خاطر خودم و به خاطر فامیل هام و به خاطر آشنایانم کمک میکنم به شاید که امام حسین السلام.
با این نیت کمک بکنه به شبکه امام حسین علیه السلام که من به نیت آقای امام رضا علیه السلام کمک میکنم تا ان روز قیامت آقای امام رضا علیه السلام برای من شفاعت کنه. Thank you all so much for listening, my dear brothers and sisters. Thank you. But now it's time to get some money. And I said to you, in the name of Imam al-Rada alayhi salam, خب من گفتم الان وقت اینه که کمک کنیم و از دارای خودیم به نیت آقا امام رضا علیه السلام کمک کنیم. همه به نام آقا امام رضا علیه السلام. من نمیدونم از کجا شروع کنم. من نمیدونم اشاره کنم به افراد، چون ما یه هدفی داریم که باید به اون برسیم. ما باید به 250,000 دلار برسیم. من نمیدونم آیا این مبلغ قابل جمع کردن هست امشب یا نه. امکان پذیر هست. نظر میگه میتونه ساده باشه. Which, by the way, we'll discuss very shortly when we sit as a panel and discuss our memories of the Shia voice. But before we get to the Shia voice and discussing the Shia voice, let us all give gifts in the name of Imam al-Rada alayhi salam. I don't care if you give the smallest amount. I don't care if you give the pledge the biggest amount. Let's do it in the name of مهم نیست چه مبلغی رو پرداخت میکنید. بیایید هر مبلغ پرداخت میکنید به نیت آقا امام رضا علیه السلام پرداخت کنید. خب اولین تبرع و اولین کمک امشب رو بله $1,000 رو این شخص به نیت آقا امام رضا علیه السلام. We have a donation over here, right in the middle, this very handsome gentleman here, with the best smile ever. برادر $1,000 رو به شرکه کمک میکنه. Here we have a donation here. We have to go up. خب ما باید مبلغ رو جمع کنیم. One second, we'll come to that now. Are we going to go up from 1,000? We have to go up from 1,000. بعد از 1,000 بیشتر از 1,000 مثلا باید 5,000. خب $2,000 این شخص مشارکه امام حسین علیه السلام کمک میکنه به نیت آقا امام رضا علیه السلام. Celebrating his dad's 90th birthday very shortly. And that means his dad is going to give us $90,000 tonight, I think. Yalla Minaz, what is the donation coming our way? Hadiyah to Imam al-Rada alayhi salam. فراموش نکنید این هدیه شما به امام رضا علیه السلام نه به $5,000 برای شرکه امام حسین علیه السلام و نیت آقا امام رضا علیه السلام. How many can help us? Yes, ladies. خانم ها ladies who can help. خانم ها کی میتونه؟ Sorry? $200 over here. Good. $200 خوبه. $200. In the blue Burberry outfit, let us have the donation. $1,000. $1,000 این طرف. Father to be soon, so is that 2,000 now? Father to be soon. Look, for you, inshallah, for everything to go well, double it. $2,000. Sallu ala Muhammad wa ali Muhammad. اللهم صل على محمد. Who's going to help me? Oh, yes. $100. Well done, young lady. Well done. Sallu ala Muhammad wa ali از Muhammad. طرف یکی از بانوان. Have you filled out the forms, by the way, on your table? Maulanas clearly haven't filled out any form. They'll never give money. Only joke. خب لطفاً فرم ها Have we filled out the forms? پخش کنیم بین کسانی که کمک میکنن. Oh, there's someone here on the table. Hedge fund manager over here. May Allah bless him. This should be a big one. No pressure. Ya Allah, please go ahead. $2,500. Round of applause. $200. Over here, yes. $2,000. Round of applause here. $2,000. $2,000.
The round of applause should be a bit more. These are good donations, to tell you the truth. Who's going to help us, ladies? Yes. $1,000. Well done. Thank you. Round of applause for the lady here. Ladies and gents, who's going to continue to help us? In the name of Imam al-Rida alayhi salam. This is a به نام امام رضا علیه السلام هدیه های خودتون رو به نیت امام رضا علیه السلام علاوه بر بخواهید که از آقای امام رضا علیه السلام که Is there any other accreditations or titles you want to add to that? Yeah. BSc, MSc, PhD, AB, CET, EFG, HI. Yes, we encourage the work of I all love media. that. MashaAllah. Round of applause. Thank you. Thank you so much. Where are we going? Where are we going? Who's going to help me out? Someone help me out here. Help me out. Who's going to give a sizable donation? Can we slowly start bringing also some auction items? Mullah Ali, can we work on it? Although I'm not going to say anything about auctions anymore, otherwise YouTube videos will be made about me for the next 6 weeks. $5,000 on the phone. Round of applause. تماس گیرنده $5,000. Donation campaign items, they are called. Donation campaign items. Out of fear of the Shia moral police on YouTube and online. I think we have here $6,000. $6,000. What a legend. Salawat. بسیار بسیار اللهم صل علی محمد و آل محمد. Is this the moment Mullah Nazar Qatari becomes generous for the first time in his life? Pays the bill? آیا مولا نظر قطری هم میخواد مبلغی پرداخت کنه کمک بکنه؟ Mullah Nazar al-Qatari. بله. مولا نظر قطری Imam al-Rida alayhi salam is the 8th imam. میگه آقای مرزا علیه السلام امام هشتم هست. Who is going to give اوکی. چه کسی 8,000 پوند. Okay, Canadian dollars. خب دلار کانادایی $8,000 Even when I کانادایی. tried that with this community, I failed to tell you the truth. 8,000 Canadian dollars. Round of applause. $8,000 کانادایی. What's your name? What's your name? Hamza. I'd like to donate today. 500. این آقا پسر $5,000 به شبکه به نیت آقا مرزا علیه السلام کمک کرد. Okay. We have gold. و همچنین I had to do these things. We have. It's within their culture, by the way. No, I know. So we have these 2 gold items. خب دو قطعه $1,000 طلایی دو قطعه طلا یک حلقه طلایی و made a mistake with their wives. It's the best moment to rectify it. دو قطعه طلا هم به نیت شبکه به نیت آقا رضا علیه السلام هدیه شد به شبکه. 1,500. Oh my God, it's coming back. This is a proper auction now. Donation item campaign. $1,500. These are being donated. این حلقه و این قطعه طلایی You guys probably haven't recovered from the previous gala dinner, have you? These are donations. They are going towards the channel. They have been donated. So whoever gives us a gift. So we had 1,500. Are we coming back to 2,000? 2,000 pounds. 2,000 pounds. 2,000 pound. از بیننده های محترم آنلاین برنامه. نمیدونم اینو چقدر میارزد ولی 2,000 pounds online, 2,500, which is less than 2,000 pounds. So what was it? A pledge of, okay, so that was a pledge of 2,000. So we're sticking with 1,500. We had a pledge of 2,000. 1,500, we're coming back here. 2,000 here. 2,000. 2,000. Mullah Nazar won't give you anything. 2,000. Both. برای هر دو این lamest excuse I've ever. جواهرات $2,000. 1,500. We're going 15. Is anyone going to increase on this? کسی اضافه نمی‌کنه. 2,000.
Anyone can say 175? کسی بیشتر I cannot make it sound like an auction anymore. 1,500 sold. Round of applause over here, please. Thank you. خب 15,000 دلار این قطعه های طلایی فروخته شد به از The item of the campaign of the donations of the contributions is